خودم رو چطور ببینم تعریف کنم؟ آیا من فقط یه رپرم و بس یا نه؟ تصمیم گرفتم که نه. من فقط یه رپر نیستم. میتونم هر کار دیگه ای بکنم. به کورنر بامداد خوش اومدی. بامداد رپ کنه. اونم یه آدم درست مثل بقیه‌مون، مثل همه ما که اشتباه رویه‌مون. امروز به استودیو کوزی کورنر اومده تا با هم در مورد رپ مستقل و رپ بازاری صحبت کنیم. بیان تجربیات سرکوب شده. ببینیم چه پارامترهایی برای این دسته‌بندی اهمیت داره. تجربه گرایی، بی پرده بودن و جسارت. دیدگاهش نسبت به کاری که توی هر کدوم از این فضاها داره اتفاق میفته چیه؟ جای من اینه که همون تجربه واقعیه رو اگر میتونم تولید کنم. با هم مروری داشتیم روی پارامترهای مختلفی که توی هیپ هاپ براش اهمیت داشته. این اصل مسئله ما تو خیابونه. در مورد دغدغه‌های شخصیش توی این فضا صحبت به میون اومد. چقدر تأکید داره مثلا روی چیزی مثل وفاداری یا صداقت. با هم مروری داشتیم روی ایپی آخری که تا به امروز منتشر کرده، زربان. و ما هنوز مفصلای خیلی محکمی داریم که از استخون ما رو متصل کرده به همون گذشته. چه دغدغه‌هایی رو با داستان که داشته توی اون ایپی تعریف می‌کرده دنبال می‌کرده. به عنوان انسان شاید اونقدری که فکر می‌کنیم با گذشتگانمون متفاوت نیست. در مورد نگاه کلانش به زندگی و هدفی که داره دنبال میکنه صحبت کرد. با آگاهی به اینکه زندگی پوچه، جهان پوچه، باز زندگی کنم و خوب زندگی کنم. یک جایی حتی حرف از من کشید و من هم در مورد دغدغه‌هام و نگاه هم به کاری که امروز مشغولش هستم صحبت کردم. اگه فکر کنید این موضوعات میتونه براتون جذاب و جالب باشه، با من و بامداد همراه باشید. من هر چقدرم تلخ باشه اگه بهم بگی این واقعیه ولی مزه زهرمار میده، اینو سر میکشم. قبل اینکه بخوایم بریم سراغ گفتگو اصلی، یادآور میشم ما در کوزی کورنر یک هدف اصلی برای خودمون انتخاب کردیم. تبدیل کردن کوزی کورنر به یک پادکست بین‌المللی در یک بازه 5 ساله. ما برای اینکه بخوایم بریم سراغ مهمون‌های غیر فارسی زبان نیاز داریم که این جامعه مخاطب خیلی خیلی بزرگتر از این. هدف ما اینه که در آخر سال سوم این تعداد مخاطب رو به 1 میلیون نفر رسونده باشیم. توی این مسیر کمکمون کنید به حد و اندازه‌ای برسیم که وقتی از مهمون‌های غیر فارسی زبان دعوت می‌کنیم به ما نتونن نه بگن. هندل کوزی کورنر کامیونیتی در تلگرام صندوق دریافت نظرات، سوالات و انتقادات شماست. با ما از این طریق به صورت مستقیم در ارتباط باشیم. قراره با هم کلی کارهای جذاب و مختلفی رو تجربه کنیم. بریم ببینیم با بامداد در مورد چه موضوعاتی صحبت کردیم. بعد از اون میبینمتون. چطوری بامداد؟ بد نیستم. تو خوبی؟ من خوب ولی. دعوت گرم به کوزی کورنر اومدی. خیلی ممنونم که دعوت کردی. قربونت. لطف کردی. گفتم بیای با هم بشینیم. اول در مورد مسئله‌ای که تو ذهنم صحبت کنیم. میگن رپ زیرزمینی، رپ مستقل، از اونور رپ تجاری. یه تعریف مشخص و دقیق به ما میدی که زبانمون مشترک بشه، بعد با هم ورود کنیم به مسئله. ببین حالا من شاید حضور ذهن نشته باشم، این سری چیزها رو یادم بره، ولی آدمو میتونن سرچ کنن، خیلی راحت پیدا میکنن جوابشو. تعریف کلی که وجود داره یه تعریف سلبیه در درجه اول که خیلی سادهش میشه این که موسیقی زیرزمینی کلن اون چیزیه که در واقع مینستریم نیست، یعنی تو جریان غالب تولید نمیشه و بر اساس اون معیارها تهیه، توزیع و شنیده نمیشه. تو این موارد خیلی متفاوته. یه سری چیزا رو بگم، این که زیرزمینی بودن مثلا یه سبک نیست، یه وضعیته، یه حالتیه که تو میتونی با اون حالا کارتو پیش ببری. یه سری تصمیمات که میگیری واسه کارت، چجوری تهیهشون کنی، چجوری توزیعشون کنی و چجوری حالا مخاطب بشنوه این رو. حتی
و این که یه مسئله دیگه هم که هست، اول باید اینم بذاریم کنار، اینه که 0 و 1 نباید نگاش کرد. یعنی مثلا الان من اگه قراره بگم موسیقی زیرزمینی به شما فضای بیشتری میده برای تولید خلاقانه یا آزادی عمل در تغییر فرم یا ساختن یک فرم جدید، به این معنا نیست که لزوماً هر کسی که توی این دسته تعریف میشه یا این وضعیت رو کم و بیش داره تمام کاراش خیلی خلاقانه است یا درگیر کلیشه ها نمیشه. نه، آرتیست زیرزمینی هم میتونه کارهای کلیشه‌ای داشته باشه. همونطوری که کسی که تو مینستریم داره فعالیت میکنه و کارش به نوعی بازاری و مصرفیه، اون هم میتونه یه کار خلاق یه دفعه اون وسط تولید کنه. یه جورایی طیفه دیگه، باید یه سری المان‌ها رو بسنجی ببینی این کار چقدر خلاف اون جریان غالبه یا چقدر موافقه با اون جریان غالبه. یه سری جاها این تفاوته خیلی مشهوده. به عنوان مثال توی تولید در واقع از اون چارچوب‌هایی که بازار میذاره واسش و اون مخاطب عام داره برای شنیدن موسیقی که در واقع مشتری اون بازاره، به بازار نگاه میکنه، یا اسپانسرش یا هر کس هر دیگری دیگه، یا حتی خودش از خودش انتظار داره. چون کسی که هدفش این باشه که توی بازار موفق شه به عنوان یه کسی که داره موسیقی میسازه، آهنگ درست میکنه، توی سری فرمولا باید خودش رو محدود کنه برای اینکه موفقیت بازاری رو به دست بیاره. باز میگم 0 و 1 نیست، میتونه هم بازی رو به هم بزنه تا جایی که زورش میرسه. اما به طور کلی یه مسئله اصلی که هست اینه که کارها اینور توی بحث زیرزمینی چون از بازاره پیروی نمیکنه، چون با ساختار قدرت خیلی همخوانی نداره، خیلی هماهنگی نداره. میتونه مجوز باشه، منظور میتونه حکومت باشه، میتونه کسی که پول دستشه و داره تو رو ساپورت مالی میکنه، هر نوع قدرت دیگری که میخواد تفکر خودش رو تسلط پیدا میکنه به توی تولید کننده که این کارو بکن نکن. خیلی وقتا شاید تحکمم نمیکنه ها، ولی به صورت غیر مستقیم چون داره به توی چیزی پرداخت میکنه یا یه رانتی میده یا یه امتیازی میده، به نوعی شاید حتی غیر مستقیم و زیر سیبیلی تو رو یه جورایی تحت کنترل داره. اصلا ممکنه اون هیچ پیش‌فرضی نداشته باشه، تو بخوای اونو راضی‌تر و خوشحال‌تر نگه داری، برای همین خودتو ببری توی یه بخش بزرگیش اصلا احتمالاً همینه. یعنی خیلی از آرتیست‌های مینستریم الان خودشون دوست دارن که مینستریم باشن و اتفاقاً با اون فرموله اوکی ان، تو اون فرموله محدود شدن هم میپذیرن، به شرط اینکه برن تو اون چارته و عددهای بالا بگیرن و پول خوب در بیارن و اینها. هیچ مشکلی با کار مصرفی تولید کردن ندارن. خب ولی اصولا کاری که زیرزمینی تولید میشه چون از این قواعد پیروی نمیکنه و حتی یه جاهایی بر ضد اینها داره قدم برمیداره، برای همین دستش خیلی بازتره. میگم توی هم محتوا هم فرم، چیزی که داره ارائه میده خودش تصمیم میگیره چیکار کنه. یه خصوصیت جالبی که داره اینه که اصلا یعنی یه میل به ادامه دادن داره، حتی در نبود حمایت شدن، حتی یعنی در غیاب اینکه کسی حامیش باشه، در غیاب اینکه کسی در واقع بخواد اون کسی که دنبال روی مینستریم نیست رو داری میگی؟ آره، حتی بخواد کسی حمایتش کنه یا حتی بخواد کسی بشنوتش. یعنی برای چی تولید میکنه په؟ نه ببین، به این معنا نیست که من فقط برای دل خودم میخوام تولید کنم. موقع تولید یا پسا تولید یا حتی پیش تولید این براش ملاک نیست که من یه کاری ببندم که انقدر پلی بخوره آره، این که چند نفر اینو میشنون جزء معیارات نیست تو ذهنش. نیازی به شنیده شدن نداره، به اون معنا نیاز نداره ها. اولویت اولش شنیده شدن نیست. اولویت اول تا شاید 5 و 6 هم نباشه. خب اولویتش چیاست؟ کاری که خودش میخواد دوست داره تولید کنه. ببین زیست تجربی خودش رو دوست داره بیاد بگه. خب این کارو تو مینستریم نمیتونی بکنی، یا اگرم بکنی باز توی چارچوب تعریف شده ای میتونی انجامش بدی. حالا ما چون داریم در مورد رپ هم حرف میزنیم، اون رپ کن اگر بخواد توی مینستریم باشه باید به ترندهای روز نگاه کنه، باید به هیت هایی که توی اون بازه زمانی انتشار وجود داره نگاه کنه،
باید به قول معروف به همون تاپ چارتا نگاه کنه، ببینه کیا دارن چه کاری میکنن، پیرو اونا باشه، چون میدونه 100% مخاطب خواهد داشت. ولی اینور داری میگی اولویت اولش ممکنه این باشه که زیست خودش رو توی کارش توضیح زیست بده. خودش یا جامعهش، آنچه که دیده بتونه اینا رو آزادانه بگه. سانسور پذیر نیست، خب این از سلطه کجا پذیر میاد؟ از نیست. یه احساس مسئولیت میاد. از استقلال میاد. آها. میل به استقلال داره اساساً. کسی که زیرزمینیه، هنر زیرزمینی، میل به برای استقلال. همین برابر با مستقل بودنه. یعنی خیلی جاها باز میگم هم مثلا این رپکن مستقل، رپکن زیرزمینیه، خیلی ولی اون جاها رپکن همپوشانی دارن. بازاریه. آره خیلی. ببین بازاریه یعنی چی؟ یعنی کار مصرفی تو تولید میکنی. ممکنه، باز میگم باینری نیست، ممکنه تو به عنوان یه آرتیست مینستریم یه کار غیر مصرفی هم تولید کنی. یه دفعه یه کار موندگاره که افراد اونو لمس میکنن، نه که مصرفش میکنن میندازن دور توفالشو. مثلا یه سوال، مایه سربازی خب زیرزمینی محسوب میشه یا به مینستریم؟ نظر من آره. دست کم المانای زیرزمینیش بیشتر از المانای مینستریمشن. یه روز خوب میاد مثلا، اون هم به نظر من بیشتر زیرزمینی میتونه تعریف شه. خب پس میتونیم مثلا این مدلی بگیم لزوما این که تعداد پلی بالاتری داشته باشه معنیش این نیستش بازاری شده. اون یک نشونه است. آره معنیش این نیست. ببین ما الان آرتیست زیرزمینی داریم که با همون روش دارن کار میکنن ولی کارشون خیلی شنیده میشه. به نظر من، باز میگم نظرات متفاوته، به نظر من بر اساس اون چیزی که من درک کردم و مطالعه کردم از مفهوم اصلا این زیرزمینی بودن یعنی چی، این محدودش نمیکنه به اینکه اگر تو زیاد شنیده شدی دیگه نیستی، تو همچنان داری اون اگر کم داری شنیده میشی معنیش اینی که لزوما. آره. آفرین، اینم نیست. خیلی تو یه سری‌ها هستن اونطوری افتادن تو اون بازی. دقیقاً داره همون مسیر مینستریمر رو میره، داره سعی میکنه همون فرمول خودش رو جا بده ولی پلی نمیگیره. خب چون بازار شلوغه. ببین نکته همینه. خیلی آفرین، نکته همینه. اونجا به نظر من اونجا بستری فراهم نیست برای اینکه تو این منحصر به فرد بودن تو بتونی جشن بگیری به یه نوعی، بتونی این رو شکوفا کنی. خب این له میشه زیر اون چرخدنده های بازار یه بیانی. طبیعی هم هست، مگر اینکه تو خیلی آرتیست قدرتمندی باشی و یه جاهایی خودتو تحمیل کنی به بازار، که این هم اتفاق افتاده و میفته و ممکنه. یکی دیگه موارد اینه که با مخاطبا رابطه واقعی تری دارن. خب چرا؟ چون برمیگردم به همون حرفمو تکمیل کنم، اون بحث مصرفگرا بودنه. یعنی تو وقتی آهنگ مصرفی تولید میکنی، مخاطب اون آهنگ تو مصرف میکنه، تموم میشه. ولی این ور کارهایی که تو باهاش احساس همداستان بودن میکنی، هم قصه بودن، این که همزاد پنداری میکنی، این خیلی بیشتره. باز میگم همه یه کارهای زیرزمینی اینجوری نیست، ولی این ور بیشتره به خاطر اینکه تو آزادی اینو داشتی که یک تجربه واقعی رو بروز بدی و خیلی از آدما میان با اون تجربه واقعی تو ارتباط برقرار میکنن و برای اونها هم این میشه همزادپنداری با یک تجربه واقعی. این دیگه نمیتونه یه کار مصرفی باشه. تو هر دفعه این کار مثلا فلان کار عاشقانه فرشاد، مثلا پرتاب فرشاد، تو هر دفعه گوش بدی پرتاب میشی به اون خاطرات شاید عاشقانه خودت هستن، حتی اینقدر همزادپنداری میتونی بکنی. دست کم برای من و خیلی های دیگه میدونم مثلا اون ترک این کارو کرده. ولی اون طرف تو چی میبینی؟ اون طرف میخوای کار عاشقانه بخونی، یه چارچوبی داره دیگه، الان این شکلیه. میخوای تو بازار موفق، میتونی هم نشی، نمیگم من بازار چاقو گذاشته رو گلوت اینجوری بخون. برای همین اولش هم گفتم تصمیمات تو به عنوان تولید کننده است که این رو تعیین میکنه. با این تعریف تو خودت رو مستقل میدونی؟ پس من خودم مستقل میدونم، زیرزمینی میدونم و این مستقل و زیرزمینی که یکیه دیگه، درست میگیم؟ همپوشانی دارن همه جای. زیرزمینی مفهوم گسترده تریه. چه بابت داری میگی؟ ببین زیرزمینی فقط بخششون یعنی جریان مالی است. و استقلال فکریه نیست، یه چیز بزرگتره. نه خیلی بحثای فلسفی پشتش داره به نظر من. مثلا بیان تجربیات سرکوب شده.
یعنی محتوایی هم حتی ورود ممکنه بکنه. 100% یکی از مهمترین چیزهاست. چون ببین اصولاً ساختاری که میخواد تو رو کنترل کنه، حالا یا از طریق بازار یا حکومت یا هر جای دیگه یا حتی سلیقه عام، میخواد دست و پای تو رو ببنده که تو رو راحت‌تر بفهمه دیگه، تو راحت‌تر هضم بشی. تو داری به نوعی میگی آقا تو قرار نیست من هضم کنی، قرار ما با هم همراه شیم، هم داستان شیم. الان یه چیزی رو متوجه شدم طبق این تیکه آخر که داری میگی. پس علت این که بچه‌هایی که رپ‌کنای مستقل هستن نحوه شعر گفتنشون حتی ادبیاتشون مختص به خودشونه و سخت تره برای مخاطب عام که بتونه درکش کنه، میتونه این موضوع باشه که ریشه در تجربیات شخصیشون داره، انقدر درونی کردن که موقع شعر گفتن ادبیات خودشون رو آوردن. بله. کاری ندارم به این که توی فضای عمومی و توی فضای به قول معروف بازار چجوری دارن شعر میگن ما هم بریم اون مدلی بگیم. آره. حالا حتی موضوع هم نی، حتی سبک و استایل و فرمت اجراشون هم این مدلی میشه. آره کم و بیش این خیلی تاثیرگذاره تو همین چیزی که گفتی دیگه. و اصلا واسه همینه که خیلی جا از شعر طرف میتونی بفهمی، این رو حس میکنی، میدونی حس میکنی حالا هوای زیرزمینی طور داره یا اون مثلا از همین که چیا داره میگه. الان یه سوال مثلا یکی مثل داریوش تبهکار این بالاخره مینستریم محسوب میشه یا مستقل زیرزمینی؟ ببین باز داری 0 و 1 میبینی. نه میدونی چرا دارم میگم؟ چون مثلا شعرهای اون، من یه شعر اونوری دارم میبینم ازش که قابل فهمه، از اون مثلا یه کاریو تو ذهنم میاد که 20 بارم شنیدم ولی معنی و مفهومی ازش. ببین در نهایت همه یه تولید کننده ها آزادن. خب این اصلیه. یعنی اصلا من فکر نمی‌کنم کسی بشینه بگه خب یه کار زیرزمینی بنویسم. میدونی این دیدگاه قبل وجود نداره. تو بر اساس اون انتخابایی که در طول کریرت میکنی توسط مخاطب توی که از این کاتگوری‌ها ممکنه گذاشته بشی. خب با حالا تعریف درستی که ازش میشه ارائه داد. ولی واقعیت اینه خیلی‌ها هستن از جفتش میدونی میتونن تو جفتش تعریف شن، بستگی داره کدوم تیکه کارشون رو ببینی. تو الان به شعر اشاره کردی، یه مثال دیگه بزنم برای اینکه منظورم شاید بهتر برسونم. توی بحث پخش و توزیع آهنگا، پخش آهنگا، خیلی توی حالا رپ فارسی بر اساس شرایطی که تو کشور بوده از اول و اینها، این زیرزمینی مینستریم اینجا خیلی یکیان. الان من همون جوری کارمو کم و بیش همون پلتفرمای کارمو میذارم که چه میدونم مثلا زد بازی هم میذاره. خب پس تو این مورد میشه گفت اتفاقا یه جاهایی هم من دیدم همون زد بازی یا آدمای مشابه خودشونو چیز میکنن، خودشونو زیرزمینی تعریف میکنن یا ما هم زیرزمینیم. اصلا چون غیر مجاز رپ تو ایران همه زیرزمینی هن. اینا فقط به این یه مورد اشاره میکنن وقتی این حرفو میزنن، درستم میگن، ولی اگه فقط همین یه مورد پخش آهنگا رو ما ببینیم دارن درست میگن. به خاطر اینکه محدود بودیم اینجا همه توی قایق نشستیم، هممون نمیتونستیم کار پخش کنیم، مجبور شدیم از تلگرام و قبلتر از اون ما مدیا فایر و فیسبوک یا یه سری سایتایی که حالا بودن، بعد حالا اومده دیگه، حالا اسپاتیفای چه سانکلاد اینا هست میذاریم، یوتیوب و اینا میذاریم کارمونو، هممون دیگه این کارو داریم میکنیم. اینجا اومده یکی شده توی این بحث. ولی اگر مثلا فکر کن ایران حالا یه کشور نسبتاً عادی تری بود و مثلا مثل هر جای دیگه که رپ و هیپ هاپ توش رشد کرده، اینجا هم اونجوری بود. اجراها خب طبیعتاً فرق بود، فروختن همه چی بود. همون طبیعتاً فرق بود بین منی که میرم مثلا سیدیمو تو پارک به یکی میدم میفروشم، با مثلا چه میدونم همون زد بازی که شاید توی اون حالت تصور ما مثلا رو فلان بیلبورد بود عکسش. خب باز حالا میگم ببین ما نمیخوایم آدمو رو بکنیم توی یه جعبه بگیم تو دیگه زیرزمینی هستی حق نداری هیچ کاری کنی. ممکنه یه آرتیست زیرزمینی هم بره اون بیلبورد رو بگیره تبلیغ بکنه، اینجا یه کار خلاف اون تعریف رو انجام داده، ولی باعث نمیشه همش بریزه. یه ذره توی این بحث چیزی که هست من تو جامعه خود هیپ هاپ میبینم یه ذره بد جا افتاده. همه یه نگاه 0 و 1 دارن، یا اینی یا اونی، یا اینی با رعایت تمام اون موارد یا اون یکی با رعایت تمام مواردی که شامل اون میشه. یعنی
هیچ حالت، در صورتی که اینجوری نیست. آدم خودش تصمیم میگیره دیگه. حالا باز این خودش تصمیم میگیره دیگه تو زیرزمینی پررنگ تره، چون تا هر چی مینستریم تر بشی قدرت کنترلت پایین‌تر میاد دیگه، میاد چون پایین‌تر. زینفانت داره بیشتر میشه. حتما هم اینجوری نیست که اینطوری هست، ولی لزوما همیشه هم اینجوری نیست که یکی بیاد بگه اینو بگو اونو نگو این کارو بکن نه کارو نه نه نکن. در موردش اصلا صحبت کردیم. خود به خود بازار یه فرمولی جلو توی هر زمانی میذاره. اصلا بذار اینطوری بگیم، تو وقتی فن بیست بزرگتر میشه، پرسونال برندت شناخته شده تر میشه، نگرانی های این رو داری که پرسونال برندم آسیب نبینه. کلی آزمون خطاها رو انجام نمیدی که یه وقت شکست نخوره که اونور چهرت، اسمت، رسانت آسیب ببینه. این خیلی بیسیک ترین چیزه. ولی تو مثلا کوچیک باشی، سرعتت بالاتره، قدرت تصمیم گیریت بیشتره، آزمون و خطات بیشتره، ریسک پذیریت بالاتره. و حالا جای جالب میشه که تو توی اون راه رشد میکنی، به قول تو بزرگم میشی، ولی باز اون راه ها رو انتخاب میکنی. الان چند تا اسم قدیمی اومد تو ذهنم، مثلا چی مثلا بهرام اومد، هیچکس اومد، تا حدی. آره اینا تا حدی، هیچکس تا حدی. آره بهرام خیلی برام بولد بود. بهرام بیشتر آره. چیز شد. ببین خب همینه دیگه، طرف ببین میخواد چیزی که میخوادو بگه، واسه این اومده داره کار هیپ هاپ میکنه. ببین این به این معنا هم نیست که تو نسبت به این که به گوشایی که قراره کارتو بشنون بی تفاوتی ها. تو بالاخره کارتو میسنجی، گوش میدی، نظر میپرسی. اصلا ما قبل از اینکه کار پخش کنیم اتفاقا شاید ما از مین استریما خیلی بیشتر هم نظر میپرسیم، به خاطر اینکه اونا فرمول دارن. میدونی تو قراره چی بشه، میدونی تو بر اساس فرمول رفتی جلو، میدونی احتمالاً جواب میده، حالا شاید هم نده. خب ولی ما که خیلی فرمول محور نمیریم جلو، برای همین بیشتر شک داریم. کار خلاقانه که میکنی شکت هم میره بالاتر، نگرانیت هم بیشتره، میره، نمیدونی داری چیکار میکنی. بذار یه ذره عینی‌تر مثال بزنیم. از خودم مثال میزنم. من مجموعه آخری که دادم بود 1 سال و 3 ماه 2 ماه چقدر پیش، آخر 402 بود دیگه، روزای آخر 402 زوربان. خب ببین هیچ آدم عاقلی نمیاد یه همچین مجموعه‌ای ببنده، این باید دیبخل باشی. چون اصلا فقط هم دارم رو موضوع بحث میکنم یعنی ببین تو یه آلبومی که یه تم اساطیری ایرانی داره و داره از اون مفاهیم کمک میگیره که یه سری حرفا رو بزنه، اصلا اسم ترکا یعنی چی؟ خود همین برات سوال میشه اول کار. و وقتی من این تو مرحله ایده بود، حتی مجموعه واسم تو سر خودم بود، من میدونستم احتمالاً کسی زیاد اینو گوش نمیده. انتظاری هم نداشتم از اولش که این ترکا خیلی خوب پلیشن، من به یه موفقیتی برسم. چون احمقانه هم چه انتظاری داشتن. چی تو میشم مثلا این چیزا یعنی چی هستن؟ الان تو رپ فارسی رو نگاه کن، چیا داره گفته میشه، ایناست داره جواب میده. آدما میاد چرا این کارو نمی‌کنی؟ این کار خیلی داره جواب میده. اینا داره جواب میده. واسه چی یکی باید یهو بیاد راجع به زوروان و نمی‌دونی چیز اسمال هزاران سال پیشو نمیدونم. حالا اون ترک مثلا وهومن اگه شنیده باشی، یا من فکر کنم ترک آخره، ترک سومه، گور آخریه، یا حتی خود گور. حالا گور باز شخصی تر، آدمو بیشتر باش میده همزاد پندار کنیم. ولی مثلا واسه چی من باید بیام با این کانسپت کار کنم؟ اگر من وابستگی داشته باشم به این که وای کار من شنیده بشه، من 100 سال سیاه نمیام مثلا همچین موضوعاتی رو انتخاب کنم برای بستن یه آلبوم. ولی این که من خودم رو زیرزمینی میدونم و اون بر اساس اون قواعد بیشتر اوقات تصمیم گرفتم و پیش رفتم، یه آزادی به من داده که من بتونم بدون نگرانی اینها رو بگم، چون میخواستم اینها رو بگم. من دیگه چیزی پای منو نبسته که وای نگو اینم مگه دیوانه این اصلا جواب نمیده الان. یعنی من با خیلی از بچه‌ها که نگاه بازاری تر دارن همون موقع حرف میزدم، ریز مثلا یه خورده آلبوم واسه شون یه جایی میذاشتم قبل پخش، اینجوری بودن که آجی اینی کسی گوش نمیده ها. و این اصلا برای من مطرح نبود. یعنی من از همون اول که فقط ایده تو ذهنم بود و هنوز چیزی هم یک کلمه هم ننوشته بودم، میدونستم که خب بام داد اگه تو این کارو بکنی هیچکی گوش نمیده. نه که حالا هیچکی گوش نمیده، ولی من به خودم اینجوری میگم که در اونو ببندم.
بعد این به من یک آزادی میده که من بتونم تجربه کنم. تجربه گرایی، بی‌پرده بودن و جسارت. این سه تا تو هنر زیرزمینی اساساً فراتر از موسیقی زیرزمینی به شدت مهم پررنگ میشه. به خاطر اینکه تو بسترشو پیدا میکنی، چون بازار یا هر نوع ساختار قدرت دیگه‌ای زنجیری به پای تو نبسته. این خیلی به نظر من مهمه. اینو اینجا نگه دار، بعداً برمیگردیم که چرا اصلا دغدغت بوده که اون داستان رو تعریف کنی، اون ایپی رو تولید کنی. من اون سوال رو توی شروع ماجرا ازت پرسیدم چون میخوام بیام در مورد این صحبت کنم که تو 15-16 ساله تا جایی که من به خاطر میارم توی فضای هیپ هاپ داری کار میکنی، ولی خودت رو توی اون فضای مستقل و زیرزمینیه نگه داشتی. اول به من بگو که چی شد که اومدی با دنیای هیپ هاپ و فضای رپ و رپ کن شدن مواجه شدی؟ چی شد که باهاش آشنا شدی و انتخاب کردی رپ کن بشی؟ و بعد بگو که چرا بعد 16 سال هنوز اون جایی که باهاش شروع کردی رو نگه داشتی؟ چه چیزهایی بوده؟ چه دغدغه هایی بوده که تو رو مستقل هنوز نگه داشته؟ ببین، من نمیتونم تحمل کنم کسی بیاد بگه، یعنی وقتی ایده مثلا زوروان میرسه به ذهنم، من بیخیال ایدهشم. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه بازار مثلا این تو بازار جایگاهی نخواهد داشت. آره، پسش میزنه، مثلا خیلی خوششون نمیاد آدم اصلا نمیفهمن چی میگی. خب نمیفهمم چی، شاید متوجه اصلا نشم موضوع چیه. من این رو نمیتونم تحمل کنم و اصلا به خاطر این من نیومدم تو این عرصه فعالیت کنم، تولید کنم که مثلا پذیرفته شم. مثلا موضوع هیپ هاپی شدن ما همین بود که ما پذیرفته نشدیم هیچ جا. یه چیز بزرگ همین بود دیگه. ما اگر پذیرفته می شدیم تو قسمت‌های خردتر جامعه، حالا به هر نحوی توی قشر دیگه‌ای، که خب شاید هیچ کدوم سمت هیپ هاپ چه سالی شروع کردی؟ من ببین شروع کردن نمیدونم چی میذاری، ولی مثلا فکر کنم از اول قطعه که تولید کردی 16 سالی، دقیقا اول 16 سال، یعنی 15-16 اولین بار رفتم استودیو یه کار ضبط کردم، ولی خب از 1-2 سال قبلش می نوشتم. چه سالی میشه مثلا 16 سالگی تو؟ 88 تابستون 88 دقیقا. اوه بعد انتخابات یعنی. آره. فکر کنم تأثیر داشته که ببین اون کاره که بستم اول، نه اون کاره یه کاری بود که من مثلا مدت داری میگی مثلا 2 سال داشتی مثلا برای خودت مینوشتی، احتمالاً فری استایل میکردی، میتینگا رو میرفتی. میتینگ خیلی نه، تو محلمون جمع میشدیم ولی رپ کنیم مثلا و اینا، با بچه‌های کیپ بودیم اینا، مثل بقیه دیگه تو مدرسه. خب یه آدم 14 ساله چون داری میگی که من به خاطر این دلیل رفتم وارد فضای هیپ هاپ شدم، کجا پس زده شده بودی، درک نشده بودی که فکر میکردی باید بری سراغه؟ پس چی؟ نه یعنی همه جا. آها هیچ جا پذیرفته نشد. چرا هیپ هاپ؟ میدونی منظورم چیه؟ چون هزار تا آپشن داشتی دیگه. برای من واقعی بود. من مثلا اون موقع وقتی مثلا بهرام گوش میدادم یا خیلی آرتیستای دیگه، بهرام فکر کنم موقع اوجش بود دیگه. مثلا نه ببخشید اشاره کنم 84 یا 85 بود نامه ای به رئیس جمهور رو داد، درست میگم؟ فکر کنم 86 بود نامه رئیس جمهور رو داد. نمیدونم، ببین من خودم تاریخ اون، میدونی آخه کار بلوتوسی به دست ما میرسید، تو دقیقا نمیدونستی این کی تولید شده که. من اولین رپ هایی که گوش دادم روی تیپ بود. رو تیپ؟ من سی دی شروع کردم. رو تیپ بود، شایان و یاشار. اوه فکر کنم اواخر دهه 70 بود. یه کارش هزاریون خیلی باحال بود. یه چیزی بود، دختر پسر ایرونی، جوون ایرونی. آره اون شده زندونی. چی بود؟ ولوم بده به سیستم حال ندارم، میخوام با حرفام سر حالت بیارم. مثلا این اولین چیزی بودش که من گوش دادم، اینطوری بودم واه. بعد من راهنمایی بودم. منم از دوم راهنمایی آشنا شدم. من اول رفتم تو وبلاگ یکی از رفیقامون، اون موقع دایلاپ و اینا داشتیم، رفتم تو وبلاگ یکی از همکلاسی‌ها، آدرس وبلاگش داد، گفت رپ فارسی می‌خوای بشنوی مثلا انگلیسی آمریکایی شنیده بودم.
گفت فارسی می‌خوای بشه بیا برو وبلاگ من. گفتم کجا پیدا کنم وبلاگ منو برو چیز کن. رفتم وبلاگش آقا نیم ساعت طول کشید. 3 تا ترک دانلود کردم دقیقاً یادمه. اصلاً هم نمیشناختم کی به کیه. هیچ ایده‌ای نداشتم اینا کیان. 3 تا ترک دانلود کردم دقیقاً یادمه. یکیش بگو سلام بود از توهی و پیشرو. آماده باش بود از زدبازی، یه کار حکومتی طور میگفت ای لشکر صاحب. یعنی صاف من خیلی رندوم چیز بوده اصلا نمیستم اینا چیه که صاف رفتم اونو دانلود کردم. آشناییم با این گروه از اول آجره کج بوده. یکی دیگه هم کار رفقا بود از ابلیس، حسین ابلیس چیزی داشت رفقا. خیلی اینا ترکای قدیمی هست. میدونیم باز یه تاریخچه‌ای همون موقع داشت. یعنی من یه جورایی خیلی زود شروع نکردم. 5 سال بودش برقرار بود. و بعد از اینا من همونجا که از زدبازی حالم به هم خورد اینجوری بودم این دیگه چیه. خیلی هم آهنگ بدی ازشون دانلود کردم ولی هیچ موقع خوشم نیومد از اون تایپ رپ. اصلا شاید یه چیزی که من مدام به این سمت رفتم همون بود. چون اون موقع یه جورایی زدبازی نماد اون رپی بود که میتونه مینستریم باشه دیگه. آره تو مهمونی‌ها پلیش می‌کردن. آره همه یه چیزی بود جامعه پذیرتر بود. با اینکه فوش و اینا میدادن ولی تو همونجا بیشتر تو میشنیدی همش فلان فلان. و من مدام میگفتم اینا خیلی بدن. از چیه اینا خوشه؟ مثلا من یادمه تو دبیرستان همش ما بحث می‌کردیم راجع به اینا. مثلا من اون رپ پیشرو هیچکس اون خیابونی تره رو دوست داشتم. ولی اولی مثلا فلاکت و نمیدونم اونا رو فم و رضایا و اینا نرفته بودی. ببین یا اون موقع آشنایی بود یا نه؟ انقدر کار کم بود که تو همه چی رو گوش میدادی. خب من میخوام اینو بگم من اون 3 تا کاری که خودم دانلود کردم و نمیشد واقعا بشینی اونا رو دانلود کنی با اون سرعت اینترنت. یکی از بچه‌ها اسمش آریان صبوری بود اگه درست یادم باشه تو مدرسه اومد برای من یه سی دی آورد. قشنگ یادم یه سی دی سفیدی بود. اومد اینو داد به من گفت که برو مثلا روی این من هر چی داشتم آرشیو زدم. همه اون تو بودن تقریبا همه. یعنی یه سری‌ها که الان شاید اسم ببرم مثلا چه میدونم دیاکو بود فلاکت بود. خیلی خالتوری نداشت. بیشتر مثلا چیز بود سائقه بود. یه گروه خیلی قدیمی بود. کل کارهای هیچکس بود. کل کارهای پیشرو تا اون موقع بود. اتفاقاً کارهای تنبده و برند تنبده اینا یه ذره بعدتر چیز شد. همینو میخوام بگم دیوار اینا اون موقع تو اون سی دیه نبود. این سی دیه مال 3-4 سال 5 سال اول رپ فارسیه. یه سری رپ‌های اینجوری. خلاصه من با اون سی دیه یهو آشنا شدم با مثلا یه جهانی که اینا بعد دونه دونه میرفتم تو فولدرها دونه دونه کارا رو گوش میدادم. برام عجیب بود. میدونی یکی اومده بود مثلا از چه میدونم مثلا دوست دختر سابقش که خودکشی کرده خونده بود. مثلا چیز نشیده بودم توی هیچ آهنگی. یا مثلا جوری که هیچکس مثلا خیابونای تهران رو توصیف میکرد. جوری که پیشرو این کارو میکرد. بعد ما هم خب موقع نوجوان بودیم اکیپ داشتیم فلان داشتیم. مثلا همون ترک رفقا ابلیس که جزو اولین کارهایی بود که من شنیدم و مثلا خیلی باحال بود دیگه. مثلا کورسشو میخوندیم باهاش تو اون فضا خودمون رو میدیدیم. یهو من با یه دنیایی روبرو شدم که دیدم من این تو جا میشم و درم بازه. دنیا واقعی چه شکلی بود؟ یعنی چی؟ یعنی زندگی خارج از هدفونه برای تو چه مدلی بودش؟ چون گفتی مثلا درک نمیشد. ببین حل نمیشدم تو هیچ جا. میدونی احساس با همسن و سالای خودت که حتی موزیک رو گوش میدادی باز اون ارتباطه برقرار نمیشد. خیلی کم پیش میومد آدمی باشه که بتونم. یعنی میتونیم بگیم تنهایی رو داشتی تجربه میکردی؟ ببین چون آخه میدونی اون موقع اصلا یه نکته‌ای داره. من اصلا در واقع این آشنایی با هیپ هاپ و عشق به هیپ هاپ که به وجود اومد ما یهو خوردیم به یه داستان عجیبی. اونم این که این داستان 6 و 8 و همین خالتورا و اینا بود. بعد اصلا دعوا افتاد سر این که بابا اینا رپر نیستن. اینا اصلا ربطی به هیپ هاپ ندارن. و مثلا مسعود فچو نمیدونم فچ کی اصلا نمیشه. مال اون موقع اصلا خاله اینا میخوندن. این پسری که الان ساسی مانکن و حسین مختو اینا اکیپ همه اینا بودن دیگه. متنفر بودیم از اینا. متنفر بودیم. یه دلیل تنفرمون هم نه این که حالا یارو داره مثلا اندی هم همون کارو داره میکنه 50 ساله ولی موضوعش این بود که اینا به اسم رپ و هیپ هاپ داره جا میفته و اون موقع خیلی مثلا این چیز مهمی بود برای ما که نه این اون نیست بیا این خوبه. میدونی یعنی اینو تو هیپ هاپ
که بعدم حالا جا افتاد به صورت خیلی ارگانیک، اونا پرت شدن بیرون. الان دیگه کسی اون سبک موزیکا رو هیپ هاپ نمیدونه، ولی اون موقع میدونستن. بعد همون باعث میشد، الان گفتی حتی بین همسنات، همون باعث میشد خیلی جا حتی بین همسنامونم تفکیک میشه. من آره، یعنی مثلا اینجوری بودیم که مثلا میدونی، چون اون مده به خصوص وقتی نوجوانی غالب میشه دیگه، ولی ماها یه سری نوجوانی بودیم که به اون مده هم نگفتیم تا خیلی جاها. شاید حالا 4 بار مومون رو سیخ سیخی کردیم و اینا، ولی دیگه تن ندادیم من یه جایی به بعد بهش. لایف استایلمون شد یه چیز دیگه و آثاری که تو همون بره زمانی می اومد بیرون اینو شکل داد. خب جنگل آسفالت اینو شکل داد، جهنم ساکت اینو شکل داد، 24 ساعت اینو شکل داد. من اینو تو هم نسلام دور و برم و خودم میدیدم. 24 ساعت در بهرام بوده یا شما؟ بله 24 ساعت برای من یک به شخص تجربه من که یکی از مهمترینا بود، چون اصلا این همون داستانی که گفتم هم داستانی با طرف. من موزیک مصرفی گوش ساسیون که موزیک مصرفی تولید میکنه یا حالا امثالش، قابل مقایسه که نیستن این دوتا، ولی به عنوان مثال اون داره کار مصرفی تولید میکنه، برای مهمونی گوش بدی، برقصی، فلان کنی، تموم شه بره. ولی تو اینور 24 ساعتی که گوش میدی با یه همچین چیزی درگیر نیستی. حالا یا خوشت میاد یا خوشت نمیاد، کاری به اونش نداریم، ولی احتمالاً اگه میلی بهش داشته باشی باش احساس همزادپنداری یا همداستانی کردی، هم قصه ای تو با این رپره، اصلا یه جایی داره حرف تو رو میزنه و این خیلی پشمریزون بود. مثلا کار دلنوشت بهرامو میذاشتیم ما به عنوان یه سری جوجه رپر نوجوان، کار مثلا دلنوشت بهرامو که میذاشت اصلا انگار کلمه به کلمه از زبون توه. یعنی با دوستام اینو میگفتیم به هما که حاجی چجوری اینو نوشته. چه اشتراکی وجود داشته بین تو مثلا 13-14 ساله؟ بهرام فکر کنم موقع 20 سالش بوده. اینجا مثلا من 15 ساله، فکر کنم 15 نزدیک همون چیزم بود با بهرام آشنا شدم دیگه، دیرتر با بهرام من آشنا شدم یه مقدار. خب 21-2 ساله، یعنی حرفا و شعره یا آدم نمیدونم 21-2 ساله جادوشه دیگه. آیا تو آدمی بودی که من تو همون جلوتر داشتی زندگی می‌کردی؟ یعنی تجربه زیسته آدم 22 ساله بوده؟ نه. پس چی؟ نه. ببین من تو همون خیابونا زندگی می‌کردم، همون جاهایی که حالا کم و بیش با یه سری تفاوت‌ها ولی بیشتر مشترک تجربه کلی که نگاه کنی، همون جاهایی که بهرام احتمالاً پذیرفته نشده من هم نشدم. احتمالاً بهرامم با بیشتر معلماش رابطه خوبی نداشته. این همون چیزیه که میگی واقعی، زندگی واقعی تجربه زیسته رو میاره توی کار. آره. ببین بهرام وقتی میگه پلیس بده اونو زندگی کرده و من میفهممش. منی که تو خیابون دنبال دویدن، منی که برخورد داشتم با این جهان واقعی اینو میفهمم. ولی مثلا زدبازی تو این زمینه چه تجربه واقعی میتونه جلوی من بذاره؟ آجیلیا مثلا تجربه واقعی نداره برای ارائه، دست کم برای من. شاید اگه من یه بچه پولداری بودم، بچه بالا شهر بودم، خیلی مهمونی برو بودم، اینا لایف استایلم جوری بود که اون موزیکا برای من واقعی تر بود. مثلا بهرام چی میگه، خیابون چیه، خب میفهمم اینو، آدما متفاوتن، ولی برای منی که تو خیابون بودم، اصلا یه ترک داره تو همون 24 ساعت بهرام خیابون با نیموشه، اصلا اون آهنگ میدونیم ما اونو میذاشتیم اصلا انگار سانترک روزمره ماست. یعنی اگه این روزمره‌مونه که تو خیابون میچرخیدیم و پرسه میزدیم با رفیقامون و میخواستی یه ترک براش درست کنی، همون ترکه بود. قشنگم همونا رو داره میگه. خیلی هم ترک ساده ایه، نداره چیزی رو میپیچونه، نداره، یه شاعرانگی هم داره ها، خیلی هم دیگه روزنامه‌ای نمیاد حرف بزنه که، ولی تو اینو لمس میکنی و این برای من میدونی جرقه زد. من خوشم میومد از رپ همیشه، یه چیزایی مینوشتم برای خودم همیشه، ولی با 24 ساعت بود که اون جرقه اصلی خب من اینجوری بودم که میشه انقدر جدی بود با این فرم. پس با بهرام فیت دادی فکر کنم خیلی کیف کردی، چون الان داری میگه 24 ساعت باعث شد که من برم مشتاقانه سمت این که آره اگه ببین اینم بازی بحث دیگه است دیگه، اگر سالها پیش این اتفاق میافتاد احتمالاً خیلی بیشتر کیف میکردم دیگه، ولی الان یه جوری دیگه شک گرفته بودی دیگه، یه ذره چیز شدم الان کلا تو همون کادانس هم صحبت کردیم گفتم یه ذره دیگه اون ذوق و شوق نمیکنم، میدونی یه دفعه
ولی خب آره مثلا تو ذهن ولی خودم تجربه باحالیه به نظرم دیگه. 100% صرفا چون گفتی خیلی کیف کردی میخوام بگم اون هیجانه دیگه اون شکلی نیست. یه جورایی ما از آب و گل در اومدیم به نوعی ولی خب آره 100% الان ببین نگاه هم اینجوری شده، نه فقط بهرام، هر هنرمندی که برای من جذاب باشه، حرف جالبی واسه گفتن داشته باشه و برایش من هنرمند محترمی باشه، من دوست دارم باشه همکاری کنم و خیلی خوشحال میشم از همکاری باش. ولی خب آره بالاخره یه هیستوری هست و بهرام خیلی اصلا کاری به این که من رپرم ندارم. توی دست کم توی همون دوران نوجوانی بهرام خیلی رو شخصیت من شاید تاثیرگذار بوده. میدونی رپ کنیه که تو همون 24 ساعت تو برو کارا رو الان برو گوش کن دوباره، چقدر تاکید داره مثلا روی چیزی مثل وفاداری یا صداقت تو همون دنیای خیابونی ها، چقدر تاکید داره رو واقعی بودن، رو اینکه با اینکه تمامتون ضد منید که ولی من راستشو میگم. میدونی اینا به من خیلی چیز اضافه کرد. تازه یا جوونه مثلا 13-14 ساله‌ای که پسم زده شده و پر از خشم احتمالاً، پر از هیجانات. آره کم و بیش دیگه تو اون سن فکر می‌کنم. خب این باعث شد تو جذب فرهنگ هیپ هاپ بشی. آره دیگه، ولی اون اول نمیدونستیم چیه ها. اینم یه نکته ایه، ما اول با علم به این که خب این از هیپ هاپ، این از تاریخچش، اینجا اینجوری شده اینجا اینجوری شده نرفتیم توش. به ذهنیت این بود برم رپ کنشم؟ نه. پس چی؟ ببین اول شیفته شدم به اون موسیقی و فرهنگه، بعد رفتم دنبال این که خب این چیه. حالا اون موقع هم واقعا تو اینترنت منابع خیلی کمتر بود، خیلی کمتر بود. اصلا توی سوال ساده رو سرچ می‌کردی هیچی دستگیرت نمی‌شد و کسی هم نبود. ما راه ارتباطی مثلا با این بزرگترها به قولی نداشتیم که کسی هم نبود بهت بگه آقا این چی. مثلا من یادمه تو همون 14-15 سالگیم یه سوالی رو مثلا یه بار سرچ کردم تو اینترنت که آقا فرق رپ و هیپ هاپ چیه اصلا. خب مثلا نمیدونستیم اینا رو حتی، ولی لذت می‌بردیم از اون و اون حسا رو می‌گرفتیم. همزاد پنداری ها، هم داستان بودن بولد بود. کم کم مطالعه هم اومد، کم کم 4 تا مستند، 2 تا کتاب، 2 تا مثلا مقاله. حالا من زبانم هم همیشه به نسبت خوب بوده، میتونستی بری لسنینگ و اینا هم خوبه، میفهمم. خیلی خوب نمیتونم صحبت کنم ولی خوب متوجه میشم نسبتاً، به عنوان کسی که مدرکی چیزی نداره. خودم هم اینجوری یاد گرفتم. رفتم دنبالش که آقا این چیه شروع کردم آهنگا رو ترجمه کردم. توپاک کیه؟ برو کاراشو ترجمه کن. این خودش 3 ماه پروژه بود برای ما مثلا اون موقع. مثلا لیریکسشو بتونی پیدا کنی خودش داستان بود. دقیقاً اینجا داره چی میگه. بعد همون لیریکس رو پیدا می‌کردی، یه چیزی بود اون موقع مترجم بابیلون بود اسمش. آره یادمه. اون بغل بود آیکونش. آره اون بغل باز بود. من کلمه رو مینداختم این تو، یه سریال که خب میفهمیدم، هر جا کلمه نمیدونستم مینداختم اون تو. یعنی همزمان داشتم انگلیسی یاد میگرفتم، هم داشتم توپاکو میفهمیدم چیه، هم یه بخشی باز یه تیکه پازلای هیپ هاپ برام کامل میشد. حالا نه فقط توپاک، امینم فلان بعد کم کم اومد آندرگراند ترا مثلا، و از هر کیم آدم یه تأثیری میگیره واقعا. یعنی اینم یه نکته ایه ها، این نیست که فقط کارهای فاخر هنری خفن فلان رو ما تأثیر بذارن. نه یه مثال ساده دیگه، تو اگر چه میدونم اون رپ‌های اون موقع که رپ‌های مهمونی و خالتوری محسوب میشد رو گوش نمیدادی، متوجه نمیشدی این رو از اونها بیشتر دوست داری، برای همین بری اینو انتخاب کنی. ببین اصلا همه چی گوش میداد. من همین الانم همینجوریم تو رپ فارسی. حالا دیگه انقدر شلوغ شده واقعا سخته تایمشو ندارم همه رو دنبال کنم، ولی واقعا هر چی باشه رو به گوشم میخوره، میبینم این داره چی میگه. اصلا میدونم هم یارو کتجر میخونه باش حال نمیکنم، ولی بالاخره گوش میکنم بدونم چه خبره. خب اینو همیشه داشتم و آره دقیقاً. و میخوام اینو بگم شاید حتی یه کار مبتذلی هم یه موقع به توی یه جرقه تو ذهن تو بزنه. یعنی اینم من باش موافق نیستم که ما باید بسته باشیم هنر مبتذل، حالا جدا از این که هنر مبتذل چیه و اینا کاری نداریم، مثلا اینو باید ما تحریم کنیم، این نباید باشه. اتفاقا من خیلی اینجا قضیه شاید خیلی لیبرال تورم، یعنی اینجوری هم که آقا با آزاده و معتقدم زور زیرزمینه باید بچربه وگرنه فایده ای نداره این تقابله. یعنی این که تو بخوای بازارو بکوبی
تو کار 100% این اتفاق میفته. من وقتی با چارچوب‌های بازار از بیخ مشکل دارم و خودم اون تو تعریف نمی‌کنم، خود به خود دارم ضد اون عمل می‌کنم دیگه. ولی قصدم این نیست تو طبقه اولش 4 تا C4 بذارم کل سازه رو بریزونم پایین. چون اصلا جایگاه من این نیست، توانشو ندارم که هیچ جای منم این نیست. جای من اینه که همون تجربه واقعیه رو اگر میتونم تولید کنم. جای من اینه که اگر ایده‌ای مثل زروان به ذهنم رسید یا آهن یا بقیه کارام، برم اونو تولید کنم. برام مهم نباشه. خب از یه احساس مسئولیتی چیزی باید بیاد؟ نه لزوما. پس چیه؟ ریشش چیه؟ یعنی دارم برمیگردم به اون ببین. سوال اصلیم که چرا بعد از 15-16 سال هنوز تو اون فضا و اون ذهنیتی که استقلال اهمیت داره موندی. میخوام ریشه یابی کنم ببینم علت پشتش چیه. چه دغدغه‌هایی بامداد داشته که هیچ وقت نرفته اون سمت حتی تجربهش کنه، بره بازاری بشه. چون میخواستی میتونستی دیگه، چون گفتی مثلا آره. یه سری اصول ببین، داره یه سری- بازاری شدن دیگه. یه سری کارا من الان دارم که شاید اگر تو اون بستر توزیع میشد کار میکرد. خب چون بالاخره ما هم یه سری کارا داریم که یه ذره شبیه حالت گنگستر رپی داره، یه ذره کلکل توشه، فلان توشه و اینا. ولی من میگم برای من همیشه مستقل بودن، به خاطر اینکه اگه مستقل نباشن اصلا هیپ هاپ نیست دیگه. یعنی من نگاهم اینجوریه. حالا این یه ذره دیگه دید شخصی منه، نمیخوام تعریف جامع بدم که اگر این باشه. فرهنگ هیپ هاپ مگه باید چیکار کنه که میگه اگه مستقل نباشه هیپ هاپ برای نیست؟ من هیپ هاپ نیستی. برای تو تجربه واقعی بی‌واسطه. آخه وقتی داریم در مورد فرهنگ هیپ هاپ صحبت میکنیم، یکی از خروجی‌هاش میشه رپ. یکی از خروجی‌هاش میشه ایول، رپ بیا کن. بقیه خروجیاشو مثال بزنیم. دنسره میتونه باشه، گرافیتی آرتیست میتونه باشه. خیلی خوب. دنسره میتونه باشه. یه دنسری از تو داری تو خیابون شده تا حالا مثلا راه بری تو پارک و این یکی داره بریک دنس میکنه، نه دوربینی داره میگیره اینو. حالا اگه بگیرم اب نداره ها، نمیخوام چیز کنم، ولی نه لزوما کسی داره شاید نگاش میکنه، اصلا داره تمرین میکنه، آسیب دیده داره گرم میکنه، مثلا 3 ماه پیش مچ پاش پیچ خورده الان داره مثلا بازی میکنه، دوباره میخواد برگرده به صحنه، یا داره برای مسابقات بتل فلان آماده میشه. خب این به نظر تو هیپ هاپی تره یا اینکه مثلا تو بری یه جا ببینی ردبول اومده استیج زده اون بالا بنره، یکی هم رو استیج داره رو کلش میچرخه؟ رو به اون اتفاق خیابونیه که تجربه نزدیکه برای جنسش متفاوت میشه. واقعیه، تو باش همداستانی. خب وقتی اسپانسر میاد وسط من دیگه باید خیلی احساس همداستانی نمی کنم، چون الان داری برای پوله میرقصی. ولی وقتی خودتی اون لحظه، رقصم خیلی چیزه. تو یعنی اون لحظه یارو واقعا خودی. ببین الان باز نمیگم الان کسی اسپانسر مثلا یه ویدیو با اسپانسر داده دنسر پس هیپ هاپ نیستا، ولی میخوام بگم بالاخره این دو سر طیف وجود داره اونجا هم. یا تو گرافیتی بهترین مثال دیگه واقعا، چون اصلا گرافیتی یه کاری که اصلا نفسه میکنه اینه که برینه تو اون ساختار قدرتی که میگه آقا اینجا این دیواره مال منه، اون دیواره مال تو نیست، اینجا حق داری بزنی. و حرفمو میخوام بزنم. و نکته اینه چرا لجبازی میکنن؟ مثلا حالا تو همه جای دنیا هست، تو ایران نمیدونم چقدر این اجرا شده، میدونم یه جاهای اجرا شده ولی کم. مثلا میان یه سری دیوار میذارن برای این کار، چند وقت بارم پاک میشه یا روی همون یکی میاد طرح دیگه میزنه. طرف میره بغل اون دیواره یه دیوار دیگه ای هست که برای اون کار نیست، میره اونجا میزنه. چرا؟ چون میگه تو نمیتونی به من بگی من چی کار کنم. این شهر و خیابون مال منم هست، من تگ میزنم. حالا یه جاهایی میره تو وندالیسم دیگه، یعنی میشه تخریب اموال که اونم باز فلسفه خودشو داره، مسیر خود، تاریخچه خودشو داره. اونم باز به نظر من شروعش دهه 60 میلادی، آخر دهه 60 میلادی تو امریکا هم از اونجا بوده دیگه. آره. یعنی انقدر میخواستن اعتراض کنن، عمدن داشتن قطارا رو، میدونی چجوری شروع شد دیگه؟ اونا گیر دادن که چرا دارید مثلا توی ایستگاه‌ها کار میزنید، چرا توی تونلا کار میزنید؟ گفتن اومدن تمام واگونا رو نقاشی کردن روش. گرافیتی هم اتفاقا تو دهه 80 و 90 شمسی خیلی یه جورایی به نظر من سردمدار فرزان بچهای تبریز بودن که رفتن همشون از ایران، همشون هستن، حتی اسمه 100 تا اسمه اینا خیلی تو. ببین به نظر من جریان گرافیتی دهه 80 و 90
پیشروترین جریان بود از نظر ضد سیستم بودن تو تمام این شاخه‌های هیپ هاپ. داشت دهن شهرداری رو میگه. یعنی دیگه این بیشتر تو میخوای چیکار کنی؟ و داشت پس میگرفت فضای شهری رو. آفرین. یعنی این نیست که فقط تو بیای لوگو خودتو اونجا استنسیل خودتو بزنی. منم میام میذارم کنارش. میخوای چیکار کنی؟ نمیشناسیم. پیدام هم نمیتونی بکنی. بگیری من میام بیرون تش دیگه مثلا. خب یا نیام بیرون رفیقام هستن. ببین اینا همه خیلی مهمه. نیام بیرون رفیقام هستن. جامعه داره هیپ هاپ. یه نفر که بتمن کسی نیست تو هیپ هاپ تکی بره هیپ هاپی باشه. ما همه جا به هم پیوسته ایم. حتی یه آدم تنهایی مثل من به نسبت منزوی ترم شاید از خیلی از رپرها، ما با هم باز من توی کارم توی اون هنری که دارم ارائه میدم پیوستگی دارم با بقیه. اون الان اگه بخوای بگی که فرهنگ هیپ هاپ یه کارکرد اصلی داره، میگی چه کارکردی داره؟ یه صداییه یا تصویریه، حالا بسته به فرمش، گرافیتی، رپ، هرچی هست. یه صدا و تصویر، یه فعالیتیه که جدای از چارچوب‌های ترسیم شده جامعه است. یعنی اون خطی که جامعه و ساختار قدرت سیاسیش حالا یا اجتماعی و فرهنگیش گذاشته جلو پات، تو بر اساس اون لزوما نمیری جلو. تو یه صدای دیگری تولید میکنی توی این همهمه شهر. صدای دیگره یا صدای مخالفه؟ در درجه اول صدای دیگره. ببین ایجابیه، چون یعنی داری میگی که از دل اقلیت داره میاد. از دل اقلیت داره میاد و فعالانه داره پس میگیره فضا رو. به نظر من کاری که داره میکنه خیلی ریشه‌ای نگاش کنی اینه. تو همین موسیقی رو ببین، رپ این که ایران، تصور این که کامل ضد جریانه، نمیدونم مقابل جریان اصلا نیست. الان رپ ضد جریان بیشتر داره تولید و دیده میشه یا رپ هماهنگ با جریان؟ هماهنگ با جریان 100%. آفرین. پس نکته همینه. ببین ایجابیه، خیلی سلبی نیست. تعریف اولیه هنر زیرزمینی میتونه سلبی باشه، ولی در ادامه که میشکافیمش میریم تو تعریف ایجابی تر. یعنی یک جهانسازیه از تجربیات واقعیه که تو شهر داری یا تو محیط زندگی یا تو جامعت یا هر جای دیگه، مدرسه حتی. اینا گره خوردن با تو میای اینها رو بروز میدی و سیستم هم از این خوشش نمیاد. سیستم دوست داره تو اگه کار عاشقانه مینویسی، سیستم حالا میتونه بازار باشه یا هر نهاد کنترلگر دیگه ای که هست، چه خود ساخته چه از بالا فلان قدرت و اینا، تو کار عاشقانه مینویسی این چارچوبا رو داره. کاری که با پاپ شد دیگه. با پاپ شد. آره. حالا پاپ چون با پاپیولار باشه اینو خیلی راحت میپذیره، ولی هیپ هاپ دو شاخه میشه اینجا. یه شاخه اینو نمیپذیره، یه شاخه اینو میپذیره، میگه ایول تو پولو بده من کارت نباشه، من نوکرتم هستم، ردیفه، میام برات تا صبح از لین و جک و جی و اینا میخونم. اوکیه دیگه، مشکلی که نداری. باشه، رو اون دیواره هم هیچی نمینویسم، چشم، میرم رو همون دیواره که شما گفتی یه چی مینویسم. یکی دیگه هم هست میگه من میام کل ساختمونتو تگ میزنم، دیوار چیه؟ اصلا ساختمون تو محل تمرین منه، چی میگی حالا؟ میتونی منو بگیر. میدونی یه ذره تخستره، یه ذره لجبازه، میدونی، ولی لجبازیش کودکانه نیست. یه فلسفه‌ای پشتش هست. یک سری صداهای سانسور شده رو داره نمایندگی میکنه. بالاخره ما خوشمون بیاد یا نیاد. من وقتی آزادانه فکر میکنم به اینکه چی تولید کنم و خودم رو تو چارچوب بازار قرار نمیدم، دارم یه چیز نهفته‌ای رو بیدار میکنم دیگه، یه چیز خفته‌ای رو دارم بیدار میکنم. یه صداهایی تو من وجود داره، ایده‌هایی تو من وجود داره. کسی اینا رو از من نخواسته ارائه بدم، ولی دارم میدم. چرا؟ به خاطر اینکه من دوست دارم چند صدایی باشه. من دوست دارم گسترش پیدا کنه. موسیقی نباید به 4 تا ژانر و 4 تا مدل موضوع خلاصه شه که توی همونا با همون فرمول هی تکرار شه. بلایی که باز میگم سر موسیقی پاپ اومد. دغدغه چیه؟ چرا تو خودت رو مسئول میدونی که باید چند صدایی ایجاد کنی تا صدایی باشی برای ببین مسئول نمیدونم، دوست دارم. خب چرا دوست داری؟ علاقمه. به خاطر اینکه اینجوری قشنگتره، اینجوری شهر قابل تحمله.
تا اینکه فقط بیام اون نقاشی‌های آشغال شهرداری که کشیده رو در دیوار هم خر و گوسفند کشیده دیدی، اصلا این چیز بی ربطی. اون گرافیتی واقعیه. ببین بمبم میشناسی فکر کنم، گرافیتی آرتیست استریت آرتیست خیلی کارکشته و خوبیه. یه تگی داشت یا داره هنوز شاید که مثلا این شبیه، اصلا دور میدیدی شبیه چیز بود، شبیه 2 تا توپ بود. اینی میرفت رو بیلبورد میزد و تو اتوبان داری با ماشین رد میشی، اینی میبینی ای که کشیده رو بیلبورد. این خیلی خوبه، من اینو دوست دارم. خب این هیجان انگیزه برای من. زندگی تو شهر از رکود در میاره، داره بهت میگه ببین من یه کلی هم که منم دارم اینجا زندگی میکنم و شاید همسایت باشم، میام تو میکشم این رو که محل تبلیغ نمیدونم ماست کاله است، خب یا محل تبلیغ نمیدونم کنسرت بهنام بانیه، مثلا الان داشتم میومدم دیگه میام روی این تگ خودمو میزنم، اعلام حضور میکنه، فضا رو داره پس میگیره. برام مهم نیست تو چی میگی چی میخوای، پلیس هم اگه تونست منو بگیره، گرفتم پاش نشستم. خب و این خیلی درسته به نظر من. کسی نباید بتونه به تو بگه چی جوری زندگی کن توی شهر تا وقتی حقوق دیگران رو چیز نکنی. آره برمیگردیم که چرا از دید تو این موضوع درسته و باید وجود داشته باشه. زیباست، باز درست و غلط روش نذار. زیباست، قشنگه، چون آفبیت دیگه، خارج از آره یه چیز دیگه است. ببین زندگی، خب کاری که مثلا حکومت الان میخواد با ما بکنه چیه؟ تو زندگی همینه. زندگی همین نیست. زندگی این روزمرگی ها نیست، این یه واقعیتیه دیگه. حالا تو یه وقت میری یه کتاب فلسفی میخونی به این نتیجه میرسی، یه وقت اون تگر رو میبینی به این نتیجه میرسی. میگی فرهنگ هیپ هاپ داره به تو کمک میکنه خودت باشی. به یک سری آدم داره کمک میکنه که صدایی باشن برای اقلیت‌ها، برای اینکه ایده بدن به آدم‌ها که جاهای دیگه، مدل‌های دیگه فکری زندگی کردن، تجربه کردن وجود داره و از اون ور برای مخاطب کارکردش این باشه یک لحظه جداش کنه از واقعیت موجودش، از روزمره‌اش و یه تجربه دیگه ای براش داشته باشه. یه چیز تازه میبینه. حالا باز میبینیم هنوز خود هیپ هاپ درگیر کلیشه نمیشه ها. میشه. قطعاً میشه. قطعاً میشه. حالا نکته برای من چیه؟ یه کسی که این فرهنگو داره دنبال میکنه، تو این فضا داره کار و زندگی میکنه و مستقل هست، پلی بالا که نمیخوره که بگی پلی بالا داره درآمد ممکنه از بخوره. ممکنه؟ آره. کی مثلا؟ حالا نمیدونم ترازو اون برای نه من تو ذهنم، من میدونی تو ذهنم مثلا سورنا پلی خوب میخوره، بهرام بد پلی نمیخوره، خوب پلی میخوره. اینا آخه میدونی من تو ذهنم چیه؟ دارم یه عقبه 10 12 15 20 ساله هم پشتش میبینم که میگم اینه، ولی دنبال یه چیز دیگه ای بودم. بذار بگم شاید با هم ذهنیتمون یکی بشه. خب درآمد آنچنانی که نداره، از اون ور چون محتواش محتوای شخصی تر میشه، از عام جامعه هم داره فاصله میگیره، مخاطبش هم محدودتر میشه، شهرتش هم محدودتر میشه. چرا باید هنوز ادامه بده؟ یعنی چه نیازی درونش هست؟ جدا از اون که داری میگی که میخواد بیاد فضا رو تازه کنه، بیاد صدایی برای اقلیت باشه. خودبسندگی داره به نوعی، خودش کافیه. خب ببین من الان واقعیت ماجرا، من به عنوان رپ کن نمیخوام بازار رو دست بگیرم. شاید یه روزی کاری بدم که بازارم خیلی خوشش بیاد و خوب به قول تو پلی بخوره. الان چند سالته؟ 32 فکر کنم. خب یه آدم 32 ساله به زندگی متفاوت نگاه میکنه تا یه نوجوان 14-15 ساله. دغدغه‌هاش فرق میکنه، مسئولیتش فرق میکنه، فشارهایی که روش سواره متفاوته. ولی تو هنوز اون رو نگه داشتی، اون فضا، اون ذهنیت رو نگه داشتی. من دنبال اینم که ببینم چه چیزهای دیگه‌ای پشت این چیزهایی که داری میگی وجود داشته برای شخص تو. به بقیه هم اصلا کار نداریم که تو هنوز استقلاله رو آزادم به همین سادگی. چه دغدغه‌ای وجود داره که تویی که آزاد هستی برای خلق کردن بیای خلق کنی؟ میدونی چی میگم؟ خب من احساس میکنم اونجا ببین همینه دیگه. من احساس میکنم یه سری ایده ها بعضی وقتا دارم که جالبن،
شنیدنشون در قالب یه آهنگ رپ میتونه باحال باشه، جالب باشه. حالا یه چیزی هم یعنی تو توش دغدغت هست. این نیستش که مثلا من مسئولیتی داشته باشم من به خودم عنوان رو یه مسئول- خالق دوست داری تو این حوزه فعالیت کنی، خلق خودت رو انجام بدی؟ آره من خیلی چیز نمیکنم. ببین من هر جا احساس کنم حال نمیکنم دیگه نمیخونم، یعنی هر جا احساس کنم دوباره میام میخونم. برای همین بالا پایین خودمو- داشته دیگه، ریتم کاری جریان کاری یه فاصله افتادن ها بین. دقیقاً حالا یک دلیلش این بوده، مشکلات زندگی و چیزای دیگه هم بوده 100%. ولی آره من خودمو توی باکس خودمو نمیذارم. حتی یه روزی اگه ببینم این زیرزمینی بودنه تعاریفی که داره یا ایجاد شده براش باز با من نمیخونه، از اینم میتونم بیام بیرون. یعنی اینم نیست که من خودمو باز محدود کنم به این چارچوب ها. من الان باهاش همراستا هم خودمو زیرزمینی تعریف میکنم، چون با اون چارچوب ها اوکی ام، اونا رو قبول دارم و اونا رو پذیرفتم و بر اساس اون دارم کار میکنم. مهمترینش هم همون بحث استقلاله. بحث اینه که این آزادیه به من یه جسارتی رو میده که تو خیلی از کارام، تو بعضی از کارام دست کم بتونم خلاقانه تر دست به تولید آهنگ بزنم و موضوعات جالبتری رو بتونم بشکافم، شاید سمت چیزایی برم که شاید اون عرف بازار براش عجیبه یا اصلا نمیپذیرتش، اصلا تو خودش راش نمیده. حتی در این حد من خیلی کارا بوده که اساساً من تولید کردم دادم بیرون و به جز حالا مخاطبای خودم و حالا بعضی از مخاطبای رپ زیرزمینی ایران، اصلا کسی دیگه اصلا متوجه نشده این کار اومده بیرون، یعنی به نوعی حتی نادیده گرفته شده. نمیگم از قصدا یکی نشسته اونجا کار اینو نادیده بگیریم، نه، خیلی ارگانیک. دلیلش هم مشخصه، سر همون مثال زروان گفتم. اساساً از بیخ این موضوع هیچ جاش از فرمولای بازار داره پیروی نمیکنه، واسه چی باید پذیرفته شه؟ چی شد ایده زروان به ذهنت رسید؟ ببین نمیدونم چی شد، میدونی مثلا یه دفعه که یه چیزی نشد، یعنی یه چیزی که تو ذهنم. تو یه اشاره‌ای داشتی، گفتی که من دارم میام تجربه زیستم رو، دغدغه‌م رو، قصه شخصی خودم رو تعریف میکنه تو زروان به عنوان یه ایپی کانسپچوال. تو چه دغدغه شخصیت رو؟ ببین قصه شخصی و دغدغه شخصیم نیست، دیدگاه شخصیمه. یعنی من ممکنه قصه یکی دیگر رو بگم ولی دیدگاه من توش هست، از دیدگاه من داریم جریان رو میبینیم. یا اصلا شاید فراتر بری از دیدگاه یکی دیگه هم بتونی تعریف کنی. این دیگه انعطاف پذیری تو و مهارت تو نوشتن. شاید تو خاطرت هست ایدش چجوری شکل گرفت، جرقش خورد؟ ببین من کلا خب به تاریخ علاقه دارم و به تاریخ ایران هم مشخصا علاقه دارم. من بچگی خیلی میخوندم، تفننی برای خودم خیلی دوست داشتم همیشه و به نظرم یه کانسپتی بود این موضوع زروان کلن. حالا خیلی هم من کاری به اون زروانیسم ندارم توی اون مجموعه، از اون مفاهیم دارم استفاده میکنم برای بیان یک سری فکرها و دیدگاه‌های خودم راجع به زندگی در کل، راجع به زندگی، تاریخ بشریت، مسیری که انسان‌ها رفتن و احساس کردم توی قالب زروان میتونم این رو خیلی خوب به تصویر بکشم. یعنی در واقع این تمی که زمان داره که با این که هر لحظه منحصر به فردن، اما تو توش چیزایی پیدا میکنی که انگار حس میکنی این داره توی لوپ میچرخه، یعنی در عین حال که هر لحظه دیگه هیچ وقت تکرار نمیشه ولی یه چیزای تکراری هی داری توش میبینی. یه سری سازوکارهای انسانی هست بین آدما که اینا هی داره تکرار میشه، ساختار قدرت، چه برخوردی ما با این قواعد اجتماعی داریم، تو اینا مشابهاتی میبینی بین انسان امروزی با انسان باستان، مثلا دوران باستان. اینا برای من خیلی جذاب بود همیشه، میدونی. مثلا به تاریخ باستانم خیلی بیشتر علاقه دارم نسبت به دوره های دیگه. تاریخ دوران باستان و زمان عتیق و اینا برام یه جذابیت دیگه ای داره و خیلی برام همیشه این جذابه که چه چیزایی از اون موقع هنوز ملموسن و چرا، میدونی. احساس کردم چه باحال میشه، چه جالب میشه
که من بتونم توی مجموعه رپ، حالا به شکل مقدار آلترناتیو تر شاید، اینو بیام و رپ کنم این چیزایی که فکر میکنم رو. و میگم بیشتر از این فرم استفاده کردم. بعضی شاید مثلا زوربانو گوش کنم فکر کنن که من رفتم خیلی تحتوه مثلا اون مذهب رو در آوردم یا چیزی، کار داشتم به اونا، از اون مفاهیم استفاده کردم. یا تو وهومن قصه اون شخصی که دارم میگم رو، خب میدونی شاید تو گوش بدی وهومن شاید متوجه نشی دقیقا من دارم قصه کیو میگم، ولی داستانه برات ملموسه. یه جاهایی یه چیزایی میشنوی که تو هم میتونی اونا رو زندگی کرده باشی یا دست کم اون مفهوم رو تو زندگیت لمس کرده باشی. یعنی یه آدمی که یه دفعه طغیان میکنه و بر ضد کل اون ساختارهایی که جامعه روز خودش برش حاکم کرده، یه دفعه طی یک تجربه یهو بند پاره میکنه و تبدیل میشه به یک انسان خیلی بزرگی توی تاریخ بشریت. و این میتونه هر کدوم از ماها هم باشه در موقعیت خودش. یا مثلا تو آکومن بحث شر، حالا اونجا یه خورده مدرن‌تر پرداختم به شر. مثلا اینکه این از قدیم تا الان این مفاهیم با ما هست، این حیله‌گری، این دروغ تو زندگی روزمره ما و تو مناسباتی که ما داریم با جامعه و باز ساختار قدرت اینا دیده میشه. میدونی؟ دوست داشتم با این ایده ها ور برم تو این آلبوم دیگه، یعنی به نوعی با یک کانسپت شاید قدیمی کهن بیام و مسائلی رو از دیدگاه خودم با استفاده از اون کانسپت، اون فرم بگم که امروز هم موضوعیت دارن و امروز هم ملموسن برای ما. شاید ملموس هم نباشه، چون داری در مورد قصه‌های اساطیری صحبت میکنی، در مورد کلی نماد صحبت میکنی. مخاطب امروز که مثل تو نیومده تاریخ رو بخونه، بره تحقیق کنه به خاطر اینکه میخواستی خلق کنی درسته. که دانشش هم سطح تو باشه. به نظر من جوری ساختمش که خیلی نیازی نیست بری مثلا تحقیق کن. یه سری کلمات شاید استفاده شدن، تو اومدی رفرنس داری میدی به اونا بعضی جاهاره. خب اگر اون بوده میتونستی اصلا رفرنس هم ندی، بیای اون مسئله و دغدغه خودت رو توی جامعه امروز طرحش کنی، توی ادبیات امروز طرحش کنی. چه نیازی داشتی میدیدی که برگردی به 2000 3000 5000 سال قبل از خورده روایتایی که از اون موقع به جا مونده، از قصه اساطیری اونجا، از اونها استفاده کنی؟ خب ببین، یک پیامی که کل آلبوم داره همینه دیگه، که ما به عنوان انسان شاید اونقدری که فکر میکنیم با گذشتگانمون متفاوت نیستیم. هستیم و باز به همینم اونجا تو آلبوم اشاره شده به یه نوعی، ولی به خصوص دو تا ترک آخر خیلی امروزی تر میشه، حتی شخصی تر میشه. گور خیلی شخصی تره، ولی باز تو اون المانا رو آره توش میبینی، اینو قبول دارم، المانای کهن گذشته. و اصلا شاید یکی از کارهایی که من دوست داشتم تو این آلبوم بکنم همین بوده که بگم یعنی این چیزهایی که من امروز میبینم توی تم این شکلی هم قابل بیانه، دوباره میشه صورت بندیش کرد، میدونی؟ و دستم روی چیزهایی گذاشتم که خیلی تو طول زمان مفهومشون رو از دست نمیدن. یعنی خود چیزای زمان درونی‌تر و انسانی‌تر اصلا کل آلبوم رو بحث زمانه دیگه. خب زمان یه چیزیه که ما میدونی همین بوده. آره و کانسپتش مدام همین، یه جبری میاد، از یه جبری میاد. بعد باز این جلوتر یه ذره بشکافیش، خب این به کل آلبوم یه نگاه اگزیستانسیالیستی میده. تو صحبتت یه اشاره هم داشتی که اون تجربه گرایی بودنم و خلاقیت داشتنه هم برات اهمیت داره، جزء اولویت‌های بالاتره، چون در مورد یه سری از اولویت‌ها صحبت می‌کردیم. بردی انداختی پنجم و دهم، اومدی اشاره کردی در مورد اون اولویت‌های بالاتر صحبت کردی. یه بخشیش هم ممکنه اونا باشه، یعنی دوست داری تو خودت رو بذاری توی یه فضایی. من میتونم شاید از یه سری پارامترها و المان‌های مثلا قدیمی، تاریخی که در هویت ما حتی ریشه دارن استفاده کنم و یک داستان بروز امروزی رو باهاشون تعریف کنم. من دوست دارم مثلا خلق کردنم این مدلی باشه. دوست دارم داستانم رو به جای اینکه مستقیم بیام تعریف کنم، بپیچونم
1000 تا زیبایی مختلف رو بهش اضافه کنم، ولی مدل خودم با خلاقیت خودم اونجوری که دوست دارم، آزادی عمل دارم، استقلال دارم تولیدش کنم. ببین همینه دیگه. ببین اگر من خود ترک یک آلبوم زوربان رو در نظر بگیری، اگه من یه منیجری داشتم که مثلا هدف رو گذاشته بود روی این که خب بریم مارکتینگ کنیم، آره بریم تو تاپ 5، خودشو میکشت من این کارو ندم بیرون. یعنی یه کار 8 دقیقه و خورده‌ای، اصلا همینو که میگم که تو این دور زمونه که همه کارو 2 دقیقه 3 دقیقه فست، همه چی این گوش دادی بزن ترک بعدی، همه چی مصرفیه. من اومدم این کارو دیدم 8 دقیقه و خورده‌ای، و 8 دقیقه خورده‌ای که لیریکسه و صدای وکاله اهمیت داره، نه بیت. مثلا بیت هم البته مهمه ها، بری تو بطنش. یعنی چند بار که گوش بدی مثلا خیلی آخه داره فضا سازی میکنه برای بقیه آلبوم. دقیقاً. برای همین میگم اهمیتش نسبت به اون پایین تر میاد. آره بیت همراه منه. آفرین. درسته. خب پشت تو وای میسته، یعنی تو جلو وایسادی. درست، ولی کارش خیلی مهمه. آره کارکردشو قبول دارم، ولی تو نگاه میکنی مخصوصا تو کارهای بازاری میبینی بیت سواره. و خواننده یا رپ کن یا آرتیست اومده پشت اون وایساده، چون وایب اولویت بالاتری داره نسبت به کلام اونجا. یه نکته همینه. حالا من اینور، ولی نه خود طبیعت مثلا تو زوربان نمیتونست این موضوع باشه. من باید اصلا اینو توضیح بدم تو کار که چرا دارم اینا رو میگم. خب بعد کار 3 جا فاز عوض میکنه. بعد من تو چه بستری میتونستم جنگو نشون بدم، صلحو نشون بدم، عشقو نشون بدم. بس صلحو دارم تو نبودن انسان تعریف میکنم. حالا خیلی نمیخوام توضیح بدم آلبومو، چون هر کسی برداشت خودشو میتونه داشته باشه. ببین مثلا شنونده من باشی از قدیم، احتمالاً یک نزدیکی بین مجموعه آهن با زوربان پیدا میکنی. یه بخشیش هم همینه دیگه. من آدمیم که جهانم یه خورده این شکلیه. یه ذره مثلا خیلی چی میگن نرد تاریخ بودم همیشه. میدونی این مسائل خیلی دوست دارم. به قول تو شاید من میتونستم از این دریچه دیگه وارد شم، همین مفاهیمو مثلا فکر میکنم چه میدونم، مثلا شاید اگه فرشاد بود، مثلا دارم حدس میزنم، شاید با یه چیز آینده نگرانه این کارو میکرد. مثلا میرفت یه چیزی مثل اودیسه فضایی داره، یه چیز آینده رو ترسیم میکرد که بعد بپردازه به این لوپ زمان. ولی خب من با توجه به آدمی که هستم، داده هایی که به خورد مغزم دادم و به قولی چیزایی که مطالعه کردم خوندم، علایق شخصیم این بوده که بیام با جهان باستان ور برم و اون گذشته رو بیارم تو حال. ولی خب همین نگاهو میشه، همین مفاهیمو خیلی ریشه‌ای میشه توی حالت آینده نگرانم توش کنجکاوی کرد. اینو تو داری درست میگی. آره یه بخشیش سلیقه من، دقیقاً همون آزادی است دیگه. من دلم خواسته اینو اینجوری درست کنم. خب و همین، این اصلا رکن اصلی شاید یه تیکه همین بوده. اگه بخوای اولویت بندی کنی کدوم برات اهمیت بالاتر و بیشتری داره؟ زمانی که تو میخوای بیای یه اثری رو تولید کنی، میگی که تو قدم اول من باید اینو داشته باشم. ببین من اخیراً خیلی سعی میکنم وفادار به ایده باشم. به این معنا نیست که در حین تولید وفادار به ایده اولیه. همین. به این معنا نیست که در حین تولید ایده عوض نمیشه. اتفاقا خیلی بازم نسبت به اینکه ایده کما اینکه ایده زوربانم در حین تولید خیلی پرداخته شد و عوض شد و شکل عوض کرد. با آدمایی که همکاری میکنی، آهنگسازی که میاد اون 4 تا چیز جدید میذاره رو میز. ممکن 4 تا ببری پلی کنی برای مخاطب معمولی نظر بگیری. همه اینا یعنی ایده این نیست که اون ایده اولی که داشتم و صفر سرش وایسم. ولی وفاداری به ایده به چه معنا؟ به این معنا که اون دیدگاه کلیمو تغییر نمیدم. هسته مرکزیه عوض نمیشه. آره اگه بشم یه دلیل خوبی میتونه داشته باشه و بشه، اونم باز نمیگم 0 و 1 قطعا عوض نمیشه، ولی باز میگم به خاطر کس دیگه یا نمیدونم این که مخاطب پسندتر باشه من اینو تغییر نمیدم. اما برام من مهمه آقا گوش خراش نباشه. یه سری آدما خوششون نمیخوام یه چیزی بدم خودم گوش کنم فقط. اینم میفهمم. میدونی یه بالانسی بین اینا باید باشه. مثلا و فکر میکنم توی مجموعه بهش رسیدیم. یعنی یه سری آدما که شاید اصلا تو حال و هوا قرار نگیرن، خوششون نمیاد، من از روز اولی که این ایده بهم دست داد این رو پذیرفتم.
ایده یادته چجوری تو ذهنت اومد؟ یعنی لحظه‌ای که لحظه‌ای الهام نبود. اتفاق نه، یه افتاد چیز وجود روند داشت؟ بود، بیشتر روند بود. سوال اصلی چی بود؟ من برم یه کاری تولید کنم که مثلا بحث تاریخیه رو داشته باشم، مثلا زمان بود. زمان بود مثلا. زمان بود. آره. چرا زمان زمان. برات مسئله شده ببین بود؟ من فکر میکنم که ما انسان‌هایی که حالا تو جهان مدرنی داریم زندگی میکنیم، فارغ از اینکه خودمون چقدر مدرن شدیم یا نشدیم، انقدر توی این شاید 100 سال اخیر یا حتی چند قرن اخیر جهانمون متفاوت شده از همه نظر. زندگی‌های روزمره، یعنی به شکل ملموس تفاوت ایجاد شده با جهان قبل که یه جاهایی شاید گول میخوریم نسبت به اینکه ما اصلا یه موجودات دیگه‌ای هست. یعنی انسان قرن 20 یا 21 انگار یه آدم دیگه است تا با انسان قرن مثلا 11 مقایسه میکنی میلادی، یا قرن 1 یا قبل میلاد، حالا هر سالی. من خیلی اینو دوست ندارم، به خاطر اینکه شاید اون جاهایی که تو تاریخ باستان به خصوص کنجکاوی کردم نقاط مشترک بیشتر دیدم. یعنی همه اکثرا خب آدم تو نگاه اول تفاوت‌ها رو میبینه، متوجه میشه، میگه چه باحال اون موقع اینا اینجوری بودن، این کارو میکردن. ولی به نظر من اون نقاط مشترکه، من نظر شخصیمه، اون خیلی قوی تره و ما هنوز مفصلای خیلی محکمی داریم که از استخون ما رو متصل کرده به همون گذشته. این باز به اون معنی نیست که انسان پویا نباشه، انسان مدام به گذشته نگاه کنه، اصلاً. ولی تو باید آگاه باشی به این که خیلی کارهایی که داری میکنی داری از لوپ تاریخی اون طلسم تاریخی خودت پیروی میکنی ها. کجا میتونی از اون مردنه به معنای فکریش رها بشی؟ تو صحبتات در مورد هیپ هاپ گفتی کاری که ما داریم انجام میدیم، کاری که فرهنگ هیپ هاپ داره انجام میده اینه که یادآور بشه که تو میتونی فرصت این رو داری که از روزمره فاصله بگیری، یک جور دیگه هم نگاه کنی، تجربه کنی، حس کنی. الانم که در مورد پروژت داری صحبت میکنی داری میگی من میخواستم فقط یادآوری بشه بهش که ببین تو با 20,000 سال قبل خودت دغدغه هات، انگیزه هات، احساساتت یکیه ها. فکر نکنی عوض شده ماجرا. خیلی شباهت ها هست داره. من فکر میکنم خیلی نزدیکی وجود داره. من فکر میکنم نمیدونم، شاید حالا حرفم میذاره خیلی احساسی به نظر بیاد، ولی من فکر میکنم مثلا همین که میری توی کوچه‌ای از نونوایی بوی نون میخوره به مشامت، این یه تجربه‌ایه که تو 1000 سال پیش هم داشتی و احتمالاً یکی از اجدادت 1000 سال پیش داشته توی کوچه‌ای راه میرفته، شاید واقعاً حتی همون بو حالا با یه ذره فرق به مشامش خورده، میدونی؟ یا مثلا رابطت با حیوانات، اینکه تو بتونی رفتار خوبی با انسان‌های دورت داشته باشی یا نه، هم دوستی، هم نو دوستی فلان. حتی همین که اصلا کانسپت صلح و جنگ، این خیر و شری که وجود داره. البته من به زندگی نگاه دو بعدی و لزوما ندارم که فقط خیر و شر. آره، ولی بارها اشاره کردی. آره، میخوام بگم که یه سری نقاط مشترک من میبینم. قبلا هم حالا تو کارام بوده جسته گریخته شکافتم، ولی من فکر میکنم این تمه و این موضوعات یه بستری برای من فراهم کرد که یه ذره هم بتونم از نظر شعر یک کم به شعر کلاسیک شعرمو نزدیکتر کنم، در این حال که رپه. این برای من خیلی جذاب بود. یه سری چالش برای من داشت که اصلا تو این قالب تو چجوری میخوای رپ کنی؟ چی میخوای چجوری بگی اینا رو؟ این خیلی چالش بود برام. اون اول که ایده بود هنوز ننوشته بودم، بعد که نوشتم دیدم اونقدر سخت نیست. خب مثلا وهومن، واقعا من فکر کردم به این که خب وهومن این باشه، من اینجوری بودم که اصلا این من کجا شروع کنم این قصه رو بگم. واقعا برام غیر ممکن بود. یعنی تو ذهن خودم گفتم اوه دل لقمه گنده تر دهنت برداشتی، نمیشه. گفتم حالا امتحان کن، شاید شد. درس اولش رو نوشتم، من انگار میتونم این روایت اونجوری که میخوام از زبان این راجع به اون بگم.
و همینجوری کم کم رفتم رفتم تجربهش جلو. کردی دیگه. آره و ساختن اینا هم میخوام اینو بگم که تولید اینا هم خیلی تجربیه. یعنی خیلی وقتا تو اون چیزی که تو ذهنت هست میری تو کار چی دیگه میشه. حالا اصلا زوروان بیایم بیرون. خب آره. من الان مثلا ای پی آیندهم خیلی راجع به شهر و این هاست. هر کسی که توی کلان شهری زندگی میکنه، شهر بزرگی نسبتا زندگی میکنه، شاید بتونه اون چیزا رو ببینه، همزاد پنداری کنه. من از زبون خودم راجع به تهران حرف زدم. این ببین پیووی چی بوده؟ همین میخوام بگم یه سری فکرا که پس ذهنمه و حتی شاید با کسی نمیگمشون و من اونجا اومدم گفتم. نه فقطم فکر، یه سری چیزا که میدیدم. خب یعنی راوی ناظر به شهر و قصه آدم‌های اون شهر، انسان‌هایی که توی روزمرگی دارن قل میخورن و متوجه لحظات منحصر به فرد زندگیشون نیستن و نمیفهمن دقیقاً تو چه کثافتی دارن زندگی میکنن و این کثافته چقدر عادی شده صرفاً برای اینکه همه پذیرفتنش. تو میری تو مترو میبینی دیگه یارو پاچیده اون بغل داره مثلا چرت میزنه چون 3 ساعت خوابیده. ببین توی من اصلا نمیدونم اون کیه، ولی از مدلی که اون داره چرت میزنه من یه قصه‌ای تو ذهنم شکل میگیره که این احتمالاً مثلا حالا مهم نیست اینا، ولی مثلا 2 تا بچه داره، نتونسته شب خوب بخوابه، بعد اومده داره میره سر یه کاری که دوستش نداره، احتمالاً از قیافش معلومه، یه جوری که لباس پوشیده مثلا. میدونی نه که حالا من بشینم مردم رو قضاوت کنم رو شعر بنویسم ولی از مشاهده این فضای شهری من یه سری چیزها میبینم به صورت اصلا روزمره که اینا برای ما عادی شده، در صورتی که اگر من اینا رو با بیان خودم بگم و تو آهنگ بشنویش میبینی عادی نیست این مسائل. نظر تو بهش جلب شده، داری داستانش رو تعریف میکنی. خب همون دیگه، ولی که نظر من هم جلب کنی بهش. آفرین. ولی هرچی میگم و کم و بیش تو ذهن لود میشه که این تصویره رو منم دیدم، شبیه اینو منم دیدم. تو هنوز از خیابون داری الهام میگیری به؟ قطعا. این فاصله نیفتاده؟ بزرگتر شدنه، سبک زندگی عوض شدنه. ببین تو به عنوان یه آدم بزرگتر ممکنه بری تو خیابون، ولی خیابونه هنوز. تو عوض میشی، آره، دیدگاه عوض شده. ما شاید مثلا من 15-16 ساله 20 ساله شاید خیلی دعواهای خیابونی برام جذاب‌تر بود. الان قیافه اون پلیسه رو میبینم، نگاه میکنم تو چشاش ببینم چه حسی داره، میدونی؟ یه ذره یه جور دیگه شده نگاهم، ولی هنوز خیابونه. این اصل مسئله ما تو خیابونه. به خاطر اینکه جاییه که تو جامعه‌ای همه چی در جریانه، کسی بازخواستت لزوما نمیکنه، میتونی تو پس افکارت راجع به هر چیزی برداشتی بکنی و وقتی اینو تو رپ میاری اونجاست که داری جرقه رو واسه مخاطبم میزنی. بعضی‌ها کار منو ممکنه گوش کنن یا بگن پسر اصلا این موضوعی که من هر روز مثلا قیافه این یارویی که مثلا تو مترو گفتم مثال، حالا قیافه این یارو منم هر رو دارم اینو میبینم، ولی تا حالا به این فکر نکرده بودم که بابا اینم یه آدمه مثل منه. میدونی یه ذره میاری انسانیش میکنی. محیط شهر برای ما خیلی مکانیزه شده، خیلی ماشینی شده همه چی. خب من و فکر میکنم هیپ هاپ حتی تا یه حد زیادی سعی داره این رو بشکنه، یعنی به نوعی نشون بده که نه، هنوز ما همون انسان‌هایی هستیم که منحصر به فردیم. در باطن خودمون واقعا اگه عمیق شی هیچ انسانی دیگه مثل من یا مثل تو نمیاد. از اون فراتر برو، هیچ هیچ انسانی که تو این لحظه هستیم دیگه این تکرار اصلا نمیشه. یعنی فارغ از این که ما چقدر زنده میمونیم، مثلا بحث مرگ و زندگی رو بذاری کنار، هر لحظه منحصر به فرده. میگم حالا تو زوروان از یه نگاه تاریخی تر، این جای نگاه شهری مدرن ملموس‌تریه و خیلی هم ادبیاتش هم با زوروان مثلا متفاوته، خیلی رک‌تره، خیلی عامیانه‌تر و خیابونی‌تره حرفا. ولی میدونی این برای من همیشه خیلی جالبه، همیشه این واسه من یه کلیدی تو مخم زده که این چیزی که ما داریم کنارش راحت میگذریم قصه ای پشتش داره. میدونی بچه‌ای که داره گریه میکنه یه قصه ای پشتش هست، مامانه که بی‌حوصله است محلش نمیده یه قصه ای پشتش هست، اون خانومه که داره تو بالکن گلدونشو آب میده یه قصه ای یه زندگی داره، اون که میره تو درو میبنده تو دیگه نمیبینیش ولی میتونی تصور کنی اونم انسانه. نباید اینا، یه اصطلاح گیمری بزنم، نباید اینا برای ما تو ذهنمون تبدیل شن به NPC، نان پلیر کاراکتر. یعنی ما خیلی وقتا، خود من اصلا
فضا پرکن بازی نیستن. من خیلی وقتا تو این چاله افتادم از نظر فکری. یادم رفته بابا اینا همه آدمن، NPC نیستن. تو کارهای دیگه ای رپم اینو شنیدم. مثلا الان گفتم پلیس، یه مثال همینجوری رندوم دارم میزنم، 100 تا مثال دیگه هم میشه زد. ساچمه یه کار داشت به اسم تهران، یه کار خیلی قدیمیه، خیلی من این آهنگو دوست دارم، به نظرم یکی از باحال‌ترین آهنگای رپی که شنیدم، قلبا خیلی دوستش دارم. شاید حالا خب کار قدیمیه، شاید خیلی کار قوی نباشه. داره راجع به این مأموری صحبت میکنه مثلا که میاد رشوه میگیره و فلان و اینا تو خیابون، یه چیز خیلی ساده، یه تیکه کار، اسم کارم تهرانه، داره توصیف میکنه. میگه دقیقاً میگه اونم یه آدم درست مثل بقیه‌مون، مثل همه ما که اشتباه رویه‌مون. حالا این بیت یادم اومد، قبل و بعدش هم یه توضیحایی میده. میبینی این به نظرم خیلی مهمه و هیپ هاپ میتونه اینو بشکافه. ژانرهای دیگه این موسیقی من خیلی اینو ندیدم، نه که نیستا، تا یه حدی اونا هم یه جوری یه کاری باهات میکنن. هیپ هاپ خیلی میتونه بره تو، خیلی جا داری تو، از نظر کلام خیلی میتونی حرف بزنی توش. من با فلسفه فکری تو آشنا شدم که چجوری به قضایا نگاه میکنی و میری سمت این که اثر تولید کنی، خروجی خلاقه داشته باشی، قصه خودت رو، تجربه خودت رو، حرف خودت رو آزادانه و مستقل تو اون بستر بزنی. ولی تمام تو نیست. قطعا تو تشکر راه میندازی، تو استودیو راه میندازی، تو پادکست راه میندازی. آره. اون فعالیت برای چیه؟ ببین یه چیزی که من همیشه داشتم، همیشه نداشتم، از یه جایی به بعد، از همون چند سال اول به بعد، من با یه انگار تو زندگی شخصیم با یه تصمیمی روبرو شدم، اینکه خودم رو چطور ببینم، تعریف کنم. آیا من فقط یه رپرم و بس یا نه؟ تصمیم گرفتم که نه، من فقط یه رپر نیستم، میتونم هر کار دیگه ای بکنم و به نظرم هم این درست تره. چون اگر خودم رو فقط رپ کن تعریف میکردم، جدا از این که به نوعی دروغ این کار، دروغگوییه به خودم در درجه اول، چون واقعیت نداره که من که فقط رپر نیستم که. جدا از این، من رو احتمالاً بعد یه مدت زده میکنه از این کار. همه چیه من نمیتونه روی جا باشه. توی برهه‌ای شاید آدم دیوونه یه چیزی بشه، قفلی بزنه، مثلا 3 سال من بشینم همینجوری آلبوم بسازم و فلان، اونم اگر حس واقعی این باشه انجام میدم، خیلی هم اوکیه. ولی یه جایی از زندگیم یهوس کردم که خب من نمیخوام فقط تو این چارچوب قرار بگیرم. آره به قول تو، من دوست دارم پادکست داشته باشیم، صحبت کنیم، مثلا با پیمان رادیو پلاک هست پادکست داریم، خیلی هم دوستش دارم، با امکانات حداقلی هم داریم جمعش میکنیم، یعنی یه جوریه که فقط اون گفتگوه واقعا مهمه. و اصلا انگیزه شخصی خود من از راه انداختن اون پادکست این که از آدما چیزی یاد بگیرم. هر کسی که برای همین مثلا گفتگو آزاد، محدودیت زمانی هیچی هم نداره، هر آدمی هم ممکنه بیاد و بشینیم صحبت کنیم با هر تخصص و هر چیزی، اصلا هرچی. و اون برای من همینش اصلا جذابه، من میتونم بشینم از آدما چیزی یاد بگیرم، باشون بحث کنم، گفتگو کنم. این خیلی برای من باحاله. کارهای دیگه هم آره، هر از گاهی کارهای دیگه هم میکنم. و اگه تو تمام رپ کن نیست یا رپ کن بودن تمام تو نیست، بعد تو چی؟ کی؟ سوال خیلی فلسفیه. نمیدونم والا، اگه کسی فهمید بیاد به ما هم بگه. من واقعا نمیم کیم و چیم، بخوام یه جمله بگم نمیشه. نمیدونم بامدادم من چی بگم. بذار یه جور دیگه ای بپرسم شاید. بامداد دوست داره غیر از رپ کن بودن چی و کی باشه؟ باز داری آخه ببین، باز داری منو میذاری توی یه باکسی، میگی ببین توی کدوم جعبه رو انتخاب میکنی. میدونی من مشکلم مثلا همینه، مشکل که یعنی اصلا نمیتونم اینجوری به خودم نگاه کنم. اصلا با فلسفه هیپ هاپه در تضاده. آره دیگه، به قول من اصلا شاید فردا یهو برم دنسر شم مثلا، میدونی، یا اصلا بریم یه کار دیگه کنم کلا، مثلا یهو برم دانشگاه چه میدونم جامعه شناسی بخونم یا یه چیز دیگه، برم مثلا توی حوزه دیگه. میدونی چرا اینو میپرسم؟ چون من الان متوجه یک سری ارزش‌های کلیدی شدم
در مورد شخص تو که توی زیستت، حتی زیست خلاقت برات اهمیت داره. اینو میپرسم، میخوام ببینم تو مشابهش رو توی چه جایگاهی کجا میبینی؟ نمیدونم چی بگم. از این نگاه اصلا نمیبینمش. وقتی داری میگی که استقلاله برام اهمیت داره، روایت خلق کردنه، اینکه بیام با این خلق کردن آدم‌ها رو از لحظه‌شون جدا کنم، این ایده رو تو سرشون شکل بدم که چیز دیگه‌ای هم هست. میخوام ببینم چه موقعیت‌های دیگه‌ای هم تو ناخودآگاه تو وجود داره که فکر میکنی این کار رو، این خروجی و این تأثیر رو میتونی بذاری. من همیشه یه چیز بولی که برام بوده و تو هر برهه‌ای هر کاری انجام دادم سعی کردم، نمیگم اصلا ادعا نمیکنم موفق بودم توش و قطعا هم موفق نبودم به صورت کامل توش. یعنی اینو اول بگم، اینه که واقع گرایی رو داشته باشم تو دیدگاه، یعنی واقع گرایانه نگاه کنم به مسائل. چرا؟ چون احساس میکنم من که زندگی در نهایت بی‌معناست. یعنی به صورت کلی از خارج از خودم مثلا به جهان نگاه کنم، زندگی به نوعی بی‌معناه دیگه و به خودی خود چیزی نداره. پس من باید یه معنایی بسازم یا با این بی‌معناه بازی کنم تا بتونم یه چیزی از توش در بیارم. تا حالا وقتی بمیرم یه همچین دیدگاهی وجود داره برای من. برای همین مدام دنبال واقع گرا بودنم و هر کاری که میکنم پشتش این تو ذهنم هست که واقعیت ماجرا چیه، پشت پرده چیه. اتفاقا خیلی آدم تئوری توته بازی هم نیستم که برم یه چیز مثلا قضیه رو نمیخوام درارم، ولی تو هر زمینه‌ای وارد بشم دوست دارم یک تجربه واقعی و شخصی داشته باشم. سعی میکنم، اصلا ادعا نمیکنم توی موفقم و قطعا موفق نبودم تا الان، ولی سعی میکنم که فکرم رو، هر فکری بهم دست میده تو هر کاری که دارم میکنم، از خودم بپرسم این فکر از کجا اومده. آیا این یک فکر اصیله یا نه یه فکریه که جامعه داره به دیگه، تزریق حالا یا میکنه جامعه یا هر چی، یا عامل بیرونی. آفرین، یا عامل بیرونی اینو یه جایی مغز من گفت و این خیلی کار سختیه ها. برای همینم میگم اصلا توش موفق نبودم، چون ما اصلا خیلی وقتا نمیفهمیم. تو الان میگی من همبرگر دوست دارم، خیلی وقتا نمیدونی چرا، کی به تو گفته تو همبرگر دوست داری. خب حالا همبرگر دوست داشتن خیلی مهم نیست، مثال ملفارقه، ولی کلا یه همچین فضایی تو ذهن من مدام وجود داره. من دوست دارم به واقعی ترین حالت ممکن به مسائل نگاه کنم، به زندگی خودم و تجربیات زیستم و اونها رو به نوعی، به شکلی بتونم انتقال بدم. باز انتقال دادنم برای من ارزش نیستا. من معتقدم جهان اصلا همش گوچره، ما همه میمیریم، احتمالا انسان منقرض، همون چیزی که آخر زروارم گفتم، انسان یه روزی تموم میشه میره پی کارش دیگه. حالا ابدیت که مثلا نمیدونم چیه، ولی تا ابد که زنده نیستیم. خب مثلا درک ما خارجه، بالاخره ما محدودیم، موجودات محدودی هستیم، احتمالاً یه روز منقرض میشیم. تمام این اصلا زبون ما میمیره قبل اینکه منقرض بشیم. یعنی الان همین محتوایی که من تو داریم فارسی حرف میزنیم با هم، شاید 100 سال دیگه نفهمه ما چی میگیم و این فراموش میشه. همه ما موجودات فراموش شدنی هستیم. این خیلی ناراحت کننده است شاید. خب ولی همینه دیگه. بگم من هر چقدرم تلخ باشه، اگه بهم بگی این واقعیه ولی مزه زهرمار میده، اینو سر میکشم. ضربه هم خوردم از این کارم یعنی به خاطر همین هست که شاید خیلی جاها تلخکامم، آدم میتونستم آدم بیخیالتر و بالتری باشم بر خودم، ولی انزوا رو انتخاب کردی. ولی آره فکر میکنم که این واقعیت مهمه. هر مزه‌ای هم میده همینی که هست. پوچگرایی باعث نشده من بگم خب بابا زندگی که بی‌معنیه، پس من بذار این لیوان واقعیت تلخو نخورم دیگه، برم اون شیرینه رو بخورم، خوشحالتر زندگی کنم حالا تو این جهان تخمی بی‌معنی. ولی نه، من اینجوری ندیدمش. من مدام سعی میکنم که توی این باز کنجکاوی کنم. شاید واقعا پوچگرا نیستم اونقدری که فکر میکنم، ولی فکر میکنم از دل موقعی تو یه چیز واقعی تولید کردی یا ساختی یا از خودت به جا گذاشتی،
که پذیرفتی این فانی بودن رو، این پوچ بودن کل حیات و زندگی رو، جهان رو، اون موقع است که تو میتونی بعد بگی ببین همه اینا، این گالریه فردا آتیش میگیره میترکه اصلا، ولی الان یه دقیقه وایسه این نقاشیه رو نگاه کن ببین چه قشنگه. همین لحظه، این لحظه هست که میشه هایلایت زندگیت و تو هم میری به گور و اصلا هم مهم نیست که این هایلایت زندگی دینا، یعنی برای اینکه وای این یه معنی باحالیه این کارو قرار نیست ما قرار نیست وایسیم نقاشی رو نگاه کنیم، برای اینکه در همون لحظه خودمون باشیم. یه تجربه واقعیه. برای همین میگم سعی میکنم واقع‌گرا باشم و متاسفانه اصلا موفق نبودم تا حالا امیدوارم سن که بره بالاتر به این دست پیدا کنم. صحبتات من رو یاد یه مجموعه سخنرانی جردن پیترسون انداخت. یه مجموعه 15 قسمتی داره، 15 تا سخنرانیه در مورد قصه های کتاب مقدس که ریشش چیه، چرا اصلا اسطوره ها اینطوری هن. اومده باز کرده از بعد روان داره توضیح میده که چرا قصه های دینی اون مدلیه و تو اون دقیقاً مشابه صحبت تو برمیگرده میگه انسان از ابتدای تاریخ تا به امروز در جستجوی معنا برای خودش بوده و تمام دستاوردهاش از علوم گرفته، تکنولوژی گرفته، حتی دین گرفته در راستای این معنا بخشیدن به خودشه. حالا به نظر تو اینا دست و پا زدن نیست؟ یعنی معنا تراشیدن برای خودمونه، برای اینکه به زندگیمون معنا بدیم، به خودمون ارزش بدیم، به خاطر اینکه سخته، پذیرش اینکه پوچیه، نیستیه. خب همین دیگه. پس ببین تو اول میای واقعیت جهان رو بر اساس اون پوچیه میپذیری، بعد میای معنا میسازی که خودتو آروم کنی. خب که خودتو خلاص نکنی. اگه بپذیری خودتو آروم کنی نیست دیگه. انگیزه اینه که بتونی زندگی کنی، که خودتو خلاص نکنی. فقط باخه فرار خودکشی نیست. بحث اینه که ببین تو باید بتونی معنا بسازی برای زنده موندن. باید برای شخص خودت البته دیگه. آره ببین باید بتونی تواناییاتو گسترش بدی به عنوان یک انسان. یعنی احساس میکنم که انسان میتونه از خودش فراتر بره و چه حیف که نره. حالا باز این حرفای من الان شعاره ها، من به هیچ وجه خودم فراتر نرفتم تو زندگیم، دارم حرفشو میزنم فقط، ولی نظریه‌ای که من خوشم میاد ازش، یعنی برای من جذابه و من با این نگرش میتونم با آگاهی به این که زندگی پوچه، جهان پوچه، باز زندگی کنم و خوب زندگی کنم. خوب زندگی کردن یعنی چی؟ نه که پی لذت باشی، نه که حتی پی شادی باشی. خوب زندگی کردن یعنی همین، خودت رو گسترش بدی، توانایی‌های بالقوت و بالفعل کنی، گسترش پیدا کنی تا روزی که زندگی از خودت فراتر بری. این برای من ایده جذابیه. با تمام این چیزی که دارم که آقا زندگی پوچه فلان و اینها، باز تو تخت پا میشم، خودمو میکنم یه کاری انجام بدم. گاهی من تصدیق کن. بامداد یک قصه گوییه که دوست داره با قصه هایی که تعریف میکنه اول خودش رو تو زندگی پیش ببره و تو قدم بعدی کمک کنه به کسانی که اون قصه رو دارن تجربه میکنن یا میشنون که اونها هم یک سوالی براشون ایجاد بشه. بحث کمک نیست. چی په؟ اسم کمک رو روش نذار. چیه په؟ فقط جرقه رو ایجاد کنه تو ذهنشون؟ نه همون یه دقیقه وایسا اینم ببین. به همین راحتی. ببین من به عنوان یه انسان هیچ وظیفه‌ای برای خودم قائل نیستم که بیام و مثلا یکی رو بگم آی تو هم اینجوری بفهم اینو، مثلا یا یه کمک کنم به قولی، یا اصلا خودمو در جایگاهی نمیبینم که بتونم به کسی کمک کنم. شاید اصلا خودم نیاز به کمک دارم. من واقعا خیلی واقعی اگه حرف بزنی، مثل خیلی آدمایی تو این جامعه من اوضاعم خوب نیست، اصلا در جایگاهی نیستم کسی رو کمک کنم. شاید خیلی بدتر از اونها حتی. حالا نمیدونم کیو خط کش میذاریم کیو معیار قرار میدیم،
ولی در کل اصلا لفظ کمک رو دوست ندارم. من یکی از این نقشایی هم که تو یکی از این گرافیتی رندومام که تو خیابون داری رد میشی میبینی، همین اون گوشه یه چیزی هم اینجوری کشیده، بیا این همه رپر هست اینم بام داده اینا رو خونده، راجع به مثلا زوروان آهنگ داره بیا گوش کن، اینم اینجوریه، میدونی؟ متوجه شدم. همین. واقعا اصلا قصدم نه نصیحت که اصلا منم قصدم نصیحت کردن نیست. کمک نصیحت یا من دنبال فلان. اینم که یه اثری از خودم باقی بذارم. مم، تو داری اثر خودت رو میذاری ولی انگار دغدغت اثر گذاشتنه نیست. چون میدونم این ایگومه دیگه، ایگوم میخواد اثری از خودم باقی بذارم. نه یه من ایگوم نی. چیه پس؟ ایگوه آخه نی. من نیازمه برای اینکه باهاش فکر میکنم میتونم معنا پیدا کنم. خب تو خلوت دغدغمه. خودت معنا پیدا کن، چرا به بقیه نشونش میدی؟ فکر میکنم اگه بتونم اثری رو روی بقیه بذارم معنا پیدا میکنه زندگی. خب هم آفرین، الان رسیدیم به همون جا دیگه. ولی میدونی که حرف تو درست نیست لزوما، میتونی اشتباه کنی. نه اون که 100%. پس تو هم یکی از همون نقشایی کنار خیابون نه میخوام به اونجا برسم گفتی من مقدس میکنم، بگم پس اینم تو هم اینو باور نداری. نه من برای خودم مقدس نمیکنم، برای بقیه رو دارم مقدس میکنم. چون خلاقیت رو، چون اثر خلاقه رو یه امر مقدس میدونم. چرا مقدس؟ به خاطر اینکه 99.9% آدم اون کار رو انجام نمیدن، ولی اون 0.1% هستن که دارن انجام میدن. خب باز این به نظر من برای من مقدسه، برای من قابل احترامه، اون آدم هایی هم که دارن انجامش میدن قابل احترامه. برای من هم همینطور، ولی انقدر ارزش بوده که اصلا موضوع کوزی کورنر خلاقیت باشه، خلق کردن باشه. متوجهم. چرا؟ بذار بگم چرا. بد نیست در موردش حرف بزنم. 2 مبحث زندگی بشر رو زیر و رو کرده. 1 تکنولوژی بوده. حالا تکنولوژی میگم صرفا فکر نکنی کامپیوتر و این داستان رو میگم ها. ابداع چرخ تکنولوژی بوده. ابداع آتیش بله. تکنولوژی بوده. و 2 خلاقیته. مغول چرا زندگی بشر رو زیر و رو کرد؟ چون با خلاقیتش تونست کاری کنه که اگر 1 ماه طول میکشید از فلان نقطه به فلان نقطه حمله کنه، اون با خلاقیت و مدل سواری گرفتنش از 4 پای خودش اونو به 1 هفته رسوند. در مدل جنگیدنش با خلاقیتش تونست بیاد در کمترین زمان ممکن بیشترین فتوحات رو داشته باشه. حالا اینو بس بده به بقیه چیزها. برای من خلاقیت مقدسه به خاطر اینکه میتونه تغییر ایجاد کنه، میتونه ما رو از نقطه‌ای که اینجاست به اینجا برسونه. گاهی اوقات هم ممکنه از اینجا ما رو برسون به اینجا، ولی باز من این مدلی دارم میبینم ریتم است، اتفاق است. ما رو بالا میبره، ممکنه بکوبه زمین، دوباره یه موج بلندتر رو میبره. برای همین اون آدمی که داره کار خلاقه میکنه رو مقدس میدونم، امرش رو، کارش رو، اقدامش رو. برای همین در تلاشم که ایده بدم به آدم‌ها که خلاق‌تر بشن، مدل فکری بهشون بدم، بشینم با آدم‌هایی که اون کار رو دارن انجام میدن صحبت کنم، فرایندشون رو توضیح بدم، فلسفهشون رو توضیح بدم. یه نفر شاید یک جای یک زمانی بشنوه و یک چیزی توی ذهنش بگه بینگ، باید این کار رو انجام بدم. کل قصه من اینه. اینطوری میتونم بگم آرامش به خودم میدم برای ادامه دادن، انگیزه میدم برای تمام نکردن زندگی. نگاه من اینه. من دوست دارم نگاه تو، تقریبا هم باش موافقم، فقط یه ذره تو کلمات انتخابی کنم. مثلا مقدسو که میگی برای من یه بار اخلاقی داره.
مقدس، یه بار اخلاقی هم داره مثلا. یعنی اتفاقا گفتیم مثال مغولو زدی، دقیقا همون نکات تو مغولا برای من بسیار جذابه، ولی خب من بهش میگم مقدس، میگم مثلا یه نبوغیه که بسیار قابل احترام و جذابه واسم. آره، ولی در کل چیزی که میگی و هستم. آره، ولی خب حالا برگردیم به اون چیزی که مطرح کردم. به نظرت همین از ایگوه نمیاد؟ ببین ایگو رو لزوما من اینجا منفی تعریف نمیکنم. نه میدونم. یعنی فکر نمی‌کنی که باز داری به یه نوعی اون پشمشتای خدمتی به ایگوت میکنی؟ آخه من این مدلی نگاه نمی‌کنم. من چون این کار رو میکنم دارم ازش وام میگیرم، داره خورده به من میده. تو داری به کار خورد. آفرین. اوکی، متوجه. چون دوستای خودم خیلی مثلا هم مخالفت میکردن هم مقاومت میکردن، همین الان متلک بهم میندازن، چون ببین تعارف که نداریم دیگه. الان ما در این لحظه که من تو داریم صحبت میکنیم، از بهمن 1402 تا امروز ما تقریبا 16 ماهه که پروژه رو لانچ کردیم. 15-16 ماه قبلش پیش تولید داشتیم. یعنی میتونم بگم نزدیک به 3 سال از زندگی من درگیر کوزی کورنر بوده. کاری به این ندارم که یک بار قبلش استارتش رو زدیم، چند سال قبلش داشتم فکر میکردم در موردش با آدم ها صحبت میکردم. همین امروز رو میگم. نزدیک 3 سال درگیری داشته. کار اصلی منم نیست. من یک جای دیگه دارم کار دیگه ای انجام میدم، پول در میارم، میام هزینه میکنم برای این. و هنوز ما نیومدیم اینو مانیتایز کنیم، با اینکه از اپیزود 0 درخواستش و پیشنهادش بوده که بیایم اسپانسر بشیم، بیایم سرمایه گذار بشیم، بیایم شریک بشیم، بیایم پول تزریق کنیم بهش. و این رو چون دوستان من میدونن به من میگن مگه دیوانه ای؟ اینجا ما با هم میتونیم همزاد پنداری کنیم. شبیهیم به هم تو این میفهمی؟ آره. اینجاست که میگم این نیست که من دارم خوراک به ایگو میدم، چون اگه میخواستم بدم خیلی کارهای دیگه‌ای، خیلی انتخابهای دیگه‌ای داشتم، چون اگه یه جای دیگه‌ای داره میاد. میفهمم، درست، قانع شدم. جالبه، من اومدم تو رو کالبد شکافی کنم که درکت کنم، بفهمم تو هم دقیقا برای من اون کار رو انجام دادی. باعث شدی منم خودم رو بخوام توضیح بدم در مورد مدل فکریه، چراییه، انگیزه بیشتر حرف بزنم. فکر کنم گفتگوی خوب همینه دیگه. آره گفتگوی پویاه دیگه. جفتمون میتونیم توش چیزای جدیدی هم راجع به خودمون هم دیگری بفهمیم. 100%. برای همین به نظرم بهترین نقطه است برای اینکه ما بریم سراغ جمع‌بندی. اوکی. چون یه جاییه که جای محکم و استواریه. گفتم بیای کوزی کورنر با هم در مورد تفاوت فضای مستقل و فضای بازاری توی رپ فارسی صحبت کنی. دستمون رو گرفتی، کمک کردی تا متوجه بشیم فضای زیرزمین چجوریه، فرهنگ هیپ هاپ اصلا چی هست. جلوتر اومدیم، دغدغه‌م بود تا بفهمم، درکت کنم، ببینم چجوری داری نگاه میکنی، دنبال چه چیزهایی هستی، چه المانها و پارامترهایی برات اهمیت داره. کمک کردی، کامل توضیح دادی، ذهن من رو با ذهنیت خودت همراستا کردی. تو مسیر گفتگومون در مورد زوان صحبت کردیم، در مورد پروژه آیندت صحبت کردیم، در مورد اینکه چطوری ایده به ذهنت رسیده، چه دغدغه‌هایی رو توی اون ایده دنبال می‌کردی صحبت به میون اومد. ازش یه مقدار فاصله گرفتیم و رفتیم عمیق‌تر شدیم تو وجود همدیگه. میگم تو وجود همدیگه چون واقعا یه کار مشارکتی برای دو طرفمون بود. با هم آشناتر شدیم، با هم مسیر شدیم و تشابهات همدیگه رو متوجه شدیم. اگه بخوام همه اینها رو جمع ببندم، بامداد برای من قصه گوییه که میخواد قصه خودش رو با استقلال
در خلاقانه ترین حالت ممکن با آزادی عمل در مدیوم رپ ارائه بده تا اون تجربه زیسته قصه شخصی که داره برای مخاطب چه اتفاق بیفته چه نیفته مهم نیست. اینجا یک تلنگری به وجود بیاد و خارج از اون ریتم همیشگی یک تصویری و یک داستانی رو یک ایده‌ای رو براش بسازه و به وجود بیاره. فکر میکنی چیزی هست که بخوای تصحیح کنی توی جنبندی من یا بهش اضافه کنی یا ازش کم کنی؟ نه، میتونم قبولش کنم به عنوان نظر تو راجع به خودم، ولی که خودم رو چجوری میبینم باز نمیدونم خیلی توی این چیزا. ببین میدونی من سعی میکنم اینو یادم نره که یه آدم عادی مثل بقیه این جامعه هستم که حالا شاید به چیزایی فکر میکنم ولی این تو ذهن بقیه هم هست، شاید بیانش فقط نمیکنن. من حالا به واسطه علاقم به رپ رفتم دنبالش، مثلا تو نوشتن یه خورده ماهر شدم، میتونم مثلا اینا رو بگم. همین. خیلی هم فکر نمی‌کنم چیزی جدیه در نهایت، با اینکه روی سری مسائل خیلی جدیم در ظاهر اینطوریه. مثلا همین بحث موسیقی زیرزمینی شد یا چیز، یه چیزی که من روش نمیگم تعصب دارم ولی مواضع هم هستم، مشخصه، و تا وقتی هم که استدلال دارم میدونم اینا درسته به دلایلی روش هستم. ولی خب تهشم اینو میدونم که واقعا اصلا همون چیزی گفتم دیگه، چیزی نیست، هیچی اصلا مهم نیست واقعا. یعنی یه توپیه تو فضا داره همجوری میچرخه و میره و ما هم یه سری کوتوله ایم این رو و حالا صرفا الان دوره ماست، به واسطه یه سری اتفاقات میتونیم حرف بزنیم، زبان داریم و حالا ما هم داریم رپ میکنیم و یه سری هم گوش به، اصلا چیز جدی در نهایت نیست. یه سری ارزش ها هم دارم وسط این پوچیه، میخوام اینو بگم. دوست دارم کاری که تولید میکنم اصیل باشه، ایدش باز حالا همین حرفم خیلی چالش داره اصلا، چون ما هم همه یه میکسیم از همه چی دیگه. یعنی هر چیزی که تو زندگیت اتفاق افتاده تو داری ازش تأثیر میگیری و این احتمالاً تو کارهای منم میاد. این که میگم اصیل منظورم این نیست چیزی از آسمون افتاده، قطعاً یه جاهایی توش اثرگذاری بقیه چیزها هست، ولی خب بتونم اونو با بیان خودم به نوعی منحصر به فردش کنم، صرفاً برای اینکه تبدیل شم به یکی از اون چیزهایی که تو ممکنه بشنوی یا ببینی و بگی اینم هست. در کنار روایت‌های مرسومی که تو جامعه به فرم‌های مختلف، حالا چه هنری چه غیر هنری، داره ارائه میشه و تو صداهاشون رو میشنوی یا میبینیشون، یه چیزهای دیگه‌ای هم هست و از این بابت خودم رو همراستا میدونم با کاری که هیپ هاپ داره تو جامعه میکنه. عالی. 2 سوال آخر. یا خدا. چی میخواد بگه دیگه؟ کوزی کورنرت کجاست؟ تو چه موقعیتی خلاق ترین حالت ممکن خودت رو تجربه میکنی؟ بیشتر تو اتاقم، به شبا که ما بیداریم آقا پلیس میخوابه، تو اون حالتم، پشت میز مینویسم و اینا، بیشتر تو اون حالته. ولی خب یه جای دیگه هم که برای من همواره شاید منبع یه سری الهامات بوده که اصلا قابل وصفم نیست، یعنی خیلی رندومه، مثلا یهو شاید یه چیزی میبینم یهو یه چیزی دیگه میاد تو فکرم، میدونی واقعا خیلی وقتا بی ربطه، پرسه زدن تو شهره. یعنی یه موقع هایی که حالا تو صحبتت اشاره کردی، آره الهام میگیرم، آدما رو میبینم، قیافه هاشون رو میبینم، آره تو مترو، چیزایی تو که خیابون، میگن تو حتی پارک. مثلا اون روز رفته بودم پارک، اتفاقا همین چند ماه پیش بود، خیلی تجربه عجیبی بود و میدونی مثلا همین واقعا که من مثلا تو سن 32 سالگی یه دفعه اینو فهمیدم با یه تجربه عینی خیلی جالب بود. منتظر یکی از دوستان بودم، مثلا یه نیم ساعت دیگه می اومد، نیم ساعت 40 دقیقه من وقت خالی داشتم تا بیاد. توی پارک نسبتا معروفی هم تو تهران، من همینجوری گفتم اونجا نزدیک محل زندگیش بود، گفتم همینجوری بشینم تا بیاد. گفتم آره من اینجام، اومدی زنگ بزن، من تو این پارکم. شدم تو پارک راه رفتم برای خودم، اولش هم داشتم آهنگ گوش میدادم، بعد هندزفریمو در آوردم، گفتم چرا آهنگ گوش بدم، بذار یه ذره صدای شهر، خیلی وقتا این کارو میکنم. آره
مثلا ببینم شهر داره چی، چون همه چی هم موسیقیه دیگه. مثلا این بله. ماشینه که رد میشم خودش یه آهنگیه و پر از قصه. آره. تو پارکه بودم و اصلا یه روز عادی بود که همه تو پارک داشتن زندگیشونو میکردن. خب هیچ چیز عجیبی هم نبود. صرفا من ریز شدم رو آدما. خیلی حاجی عجیب بود. دیدم همه توی لوپن. ساعت چند بود؟ نمیدونم، عصر بود، قبل غروب بود یا شایدم غروب شده بود، یه نیمه تاریک بود تقریبا. دیدم همه توی لوپین. خیلی عجیب و جالب بود. حتی به لحاظ فیزیکی تو لوپو حس می‌کردی. یعنی مثلا داشتم رد می‌شدم، یه آدمی بود مدام داشت از نقطه A میومد نقطه B و هی برمیگشت و با تلفن حرف می‌زد. 20 دقیقه داشت این ربات این کارو می‌کرد. یه زوجی مثلا داشتن با هم حرف می‌زدن. یکی داشت سگشو مثلا میچرخوند توی پترنی داشت میچرخید. و میفهمیدم اینو که این بار هزارمشه که داره با همین سگ اصلا از رفتار سگه میفهمیدم. دیدی حیوونا وقتی یه جای آشنان یه جوری دیگه زبان بدنشون فرق میکنه و چیزای این شکلی. بچه‌ها که با هم بازی میکنن و یهو این حس بهم دست داد که اصلا GTA نه جدی میگم. یعنی یه دفعه اینجوری که به خودم گفتم این GTA دیگه. یعنی قشنگ اون NPC داره اون کارا رو میکنه و اینا NPC نیستن اینا، یعنی اون آدمی که داره حرف میزنه با تلفن حتما اتفاق منحصر به فردی براش افتاده که داره 20 دقیقه توضیح میده، عصبی اون مسیر رو میره میاد. ولی از نگاه من کل شهر به نوعی، حالا اون پارکه یه مشتمون خروار شهر، احساس کردم که اصلا کلا جهان GTA. یعنی این میره میزنه یعنی اگه اتفاق خارج از نظمی هم میفته باز انگار تو دی ان ای ما هست به یه نوعی. اونم یه زاویه دیگه نگاه کنی باز یه لوپ دیگه است. آره واقعا. یعنی خیلی برام عجیب، اصلا نمیتونم حتی درست توضیح بدم. باید کامل متوجه. آره باید یه دوربین تو چشم من بود میدیدی و میدونی من شاید روش فکرمو میگفتم. ولی واقعا برام تجربه مناسب فردی بود. یعنی تا حالا نشده توی پارک برم همه جا آدم‌ها عادی ببینم و به این فکر کنم که چقدر اصلا سازنده‌های جی تی ای آدمای فوق‌العاده‌ای ان واقعا. یعنی نزدیکترین سیمولیشن به زندگی عادی شهری ما رو ساختن. فقط یه باگی داره دیگه که ما یه چیت کد داریم و میتونیم ما در ماشین رو وا کنیم یا رو بندازیم بیرون سوار ماشینشیم بریم. مثلا اینجاها به ما آزادی دادن ولی بقیه‌اش همونه. یه سری آدم‌ها اقلیت چیت کدن رعایت می‌کنن تو زندگی واقعی. آره. و مثلا این میدم پرسه تو شهر مثلا این برنامه ریزی شده هم نبود. میگم منتظر دوستم، اگه دوستم تأخیر نمیکرد شاید من اون مشاهده و اون دریافت نداشتم. ولی برام خیلی عجیب بود دیگه و چیزای اینجوری زیاد میبینم. میدونی چیزای اینجوری زیاد میبینم. دنبال پلیس خوب میگردن. مثلا یه سری چیزای فریکای مغزی هم دارم. مثلا یه چیزی پیدا کنم، یه چیز عجیب امروز پیدا کنیم تو شهر. مثلا نگاه میکنم ببینم اینا چه جوریان. یه خوره این شکلی. آره میشه گفت اتاقم الهام جذابیه. آره یکی چون تو ته شهر نداره دیگه، قصه ته نداره، قصه هر کدوم از اون آدما ته نداره دیگه. بعد حالا بذار اینو کنار یه ذهن خلاق که داره این مدلی یه خوراک انقدی بهش میده و اون میره با همون خوراک‌های انقدر یک غذای فوق‌العاده و یک میز رنگی درست میکنه برای بقیه. سوال آخر، این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ چه کسی؟ نه. به کی تقدیم کنم؟ هر کی میبینه. نمیدونم واقعا. دمت گرم مامداد. دمت گرم واقعا، گفتگو خوبی بود. مرسی که به کوزی کورنر اومدی. همونطور که دارید میبینید یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. از شما یه درخواست بیشتر نداریم. کمکمون کنید با هم جامعه مخاطب کوزی کورنر رو رشد بدیم. این فضا، این امکان برای ما شکل بگیره تا بتونیم به واسطه بزرگتر شدن کامیونیتی خودمون از مهمونهای غیر فارسی زبان هم دعوت کنیم تا به کوزی کورنر بیان. مراقب خودت باش. به زودی میبینمت.